مگه من دارم سریال ترکی میسازم؟ من بر اساس مستندات دارم کار میکنم. به کورنر اشکان رهگذر خوش اومدی. اشکان بنیانگذار و مدیرعامل استودیوی خصوصی انیمیشن سازی هورخشه. افسار منو به دست گرفته و من کنجکاوم برای خلق. امروز به استودیوی کوزی کورنر اومده تا به عنوان یک نویسنده و کارگردان انیمیشن در مورد پروژه‌های بلندش آخرین داستان و جولیت و شاه گپ بزنی. با یک جهانی مواجه شدم مملو از اسطوره. ببینیم چرا این انیمیشن ها رو ساخته. من انیمیشن هایی که میسازم انیمیشن فست فودی نیست. چه دغدغه‌ای نسبت به اساطیر ایرانی و تاریخ ایران داره که توی استودیوش و توی انیمیشن هاش در مورد این موضوعات داره کار میکنه. نباید به اسطوره صرفاً به معنای قصه نگاه کرد. با هم مروری داشتیم روی شکلگیری استودیوش. قصه‌های پشتش رو شنیدی. صبح میرفتم زنجان، شب میومدم. در مورد خود فضای انیمیشن سازی گپ زدی. در انیمیشن شما هر کاری میتونید بکنید. چه فرایندهایی رو طی میکنه؟ تو انیمیشن 140-50 تا شغل درگیر میشه. چقدر طول میکشه یک پروژه سینمایی بلند تا ساخته میشه؟ شبیه یک ریاضت لذت بخش. خلاقیت کجای این فرآیند قرار داره؟ شما اگه حسابدارم باشی میتونی حسابدار خلاقی باشی. در مورد کوزی کورنرش صحبت کردی. کلافه میشم اگر مثلا جای همش ماشین باشه و اینا. اگر فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، دعوتتون میکنم با من و اشکان رهگذر همراه باشید. انیمیشن یک کار خلاقه است ولی نه کاملا خلاقه. نیمه خلاقه، نیمه مهندسی. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی که به نظرم خیلی جذاب و جالب خواهد بود براتون، یادآور میشم هدف ما تبدیل شدن به پادکست بین‌المللیه. توی مسیر کمکمون کنی. اگر فکر میکنید دوستانی دارید که خلاقیت براشون جالبه، جذابه، دنبال خلاق‌تر شدن هستن، ما رو بهشون معرفی کنی. کمکمون کنید که دامنه مخاطبمون گسترش پیدا کنه. بریم ببینیم با اشکان در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینمتون. چطوری اشکان؟ مخلصیم، خدا رو شکر. دمت گرم که دعوتم قبول کردی به کوزی کورنر. با افتخار. فدای تو بشم. گفتم بیای کوزی کورنر، موضوعی زیادی تو ذهنم با هم در موردش گپ بزنیم. اصلی ترین بخش چرا انیمیشن و چرا در این سطح کیفی با این حد استاندارد به روز در حد استاندارد بین‌المللی. اولا که لطف داری، خودم خیلی اونجوری فکر نمی کنم ولی شکست نفسی میکنی. خواهش میکنم. نه، باعث افتخاره و لطف داری. اینکه چرا انیمیشن رو واقعا نمیدونم. یعنی بعضی موقع ها بعضی از اتفاقا، این کشش ها یه جوری انگار تو دی ان ای آدم هست. من بچگی نقاشی میکردم. نقاشی رو خیلی دوست داشتم. پدرم خیلی تشویقم میکرد، مادرم خیلی تشویقم میکرد. چون تشویق میشدم دوست داشتم بیشتر ادامه بدم. دوران کودکی ما بهترین روزا با یه آپارات 8 میلیمتری که پدرم داشت و بچه‌ها جمع میشدن و اونجا انیمیشن میدیدیم تو خونه، چراغ خاموش میشد و انیمیشن میدیدیم گذشت. فکر میکنم اینا آروم آروم از همون دوران کودکی اینو وارد دی ان ای من کرد. یعنی من دوست داشتم این کارو انجام بدم و بعضی موقع‌ها شما نمیدونی اصلا این کششی که در شما وجود داره قابل توضیح نیست که از کجا. یه آنی برام یه جای اتفاق افتاد تو سنی که دیگه حالا می‌خواستم خودم رو پیدا بکنم، انگار احساس میکنم که این پتانسیل وجود داشت. وقتی شما عاشق یک کاری باشی، عاشق یک چیزی باشی، سعی میکنی براش صدتو بذاری. و من عاشق انیمیشن بودم و هر پروژه‌ای که شروع کردم متشکل از پروژه‌های خودم، پروژه‌ای که پرودیوسر بودم، واقعا سعی کردم صدمو بذارم برای اینکه یک کار خوب انجام بشه. اونم به خاطر ادای دین به این در واقع عشق معنوی که در من از کودکی شکل گرفته و جلو اومده. عاشق سینما شدی یا عاشق انیمیشن شدی؟ من مشخصا عاشق انیمیشن شدم. یعنی من سینما رو از تو دل انیمیشن شناختم. دیزنی؟ در دوران کودکی دیزنی، ولی اون آنی که میگم برای من اتفاق افتاد، خب ما توی خانواده‌ای بودیم که کامپیوتر خیلی زود اومد به واسطه شغل پدرم توی خونه. کار میکردن؟ ایشون مهندس استراکچر سازهای بتونی بودن.
دیگه الان بازنشسته شدن. سوئیچ کرده بودن رو کامپیوتر و من یادم میاد که ما ماشینی داشتیم، ایشون برای اینکه تو خونه بتونه کار کنه ماشین رو فروخت برای اینکه بتونه کامپیوتر بخره. من مثلا شاید 5 سالم بود. چند 4 5 اوایل سال. دهه 70 دیگه. آره. از همونجا کم کم هنوز ویندوز نبود. مثلا یه نرم افزاری بود که در واقع مادر 3D Max بود به اسم 3ds4 ما تحت داس کار میکرد. برادر من که خیلی علاقه‌مند به کامپیوتر و حوزه‌های کامپیوتر بود اینو آورد بالا و شگفت انگیز بود برای ما که مثلا دایره یه چیزی مثلا توپ مثلا توش میشد ساخت، مثلا یه کار اینجوری بود. خب من خیلی با این در واقع مدل انیمیشن آشنا شدم و علاقه‌مند بودم. خانه کاریکاتور رفت آمد می‌کردم، خانه پرورش فکری رفت آمد می‌کردم. ولی هنرستان بودم، هنرستان صدا و سیما درس می‌خوندم و بچه‌ها گفتن که 2 سالانه انیمیشن تهرانه و بریم ببینیم چه خبره. خب تو هنرستان من این علاقه رو با خودم برده بودم، کار می‌کردم اونجا، آدمایی مثل خودم رو پیدا کرده بودم، ولی هنوز نمیدونستم که تهش چقدر قراره اینو ادامه بدم، چون تو سن 15 16 سالگی آدم هنوز مطمئن نیست. ما رفتیم 2 سالانه انیمیشن تهران. یادم مدرسه هم پیچوندیم، فرار کردیم از مدرسه. یکی از بچه‌ها، خب اونجا بچه‌ای بودن که از من خیلی جلوتر بودن، بیشتر میشناختن، بیشتر آشنا بودن با انیمیشن. به من گفت فردا پرنسس مونونوکه رو میخوان نمایش بدن از میازاکی و نسخه ای اومده به جشنواره که نسخه اصله و حتما بیا. هم بود که رهبر گورگا میشد. آره 9 صبح اینجا باش. اون آن برای من اونجا اتفاق افتاد. یعنی من فردا 9 صبح رفتم سالن پرورش فکری، سالن حجاب، مملو از جمعیت 9 صبح و این لحظه‌ای که این فیلم شروع شد انگار اون آن انگار یه چیزی خورد تو سر من. اصلا قابل وصف نیست که چه اتفاقی افتاده. من خدا رو شکر میکنم که این لحظه رو تجربه کردم. اومدم از اکران بیرون، به بچه‌ها گفتم بچه‌ها کسی این فیلمو داره؟ یکی از بچه‌ها داشت، گفتم میشه سیدیشو برام آورد و من اینو بردم خونه و 3 بار پشت سر هم دیدم. همه میدونن من فن میازاکی و فن پرنسس مونونوکم و اصلا بعضی موقع اینجوری میشه دیگه. از اون لحظه بعد گفتم من تا اون موقعم 3D کار میکردم، گفتم من 2D کار میکنم و من انیمیشن کار میکنم و من یه روزی به اینجا میرسم. میگم عشق یه عشق در واقع یک فردی به فرد دیگه است. یه موقعی شما از عاشق کاری میشی، تو هر دوتا اینا یه آنی اتفاق میفته، یک لحظه فراموش نشده، یعنی یک لحظه‌ای که همه اون تاریخی که بعداً ساخته میشه پشت این لحظه است. برای من اون برای در رابطه با حرفم انیمیشن اون لحظه در سالن کانون پرورش فکری لحظه‌ای بود که پرنسس مونونوکه میازاکی رو دیدم. چقدر جالب. منم یه تجربه این مدلی دارم. داشتم بازی میکردم، خونه عمومینا بودیم با دختر عموم، میدویدم این ور اون ور میرفتم. عموم نشسته بود ادوارد دستقیچی رو میدید. نه یه سکانسی هست که میره یه تخت خوابیه که دوشک آبی توشه، میزنه سوراخ میکنه و میخواد اونو جمع و جور کنه، هی بدتر میشه. همینطور داشتی میدویدی میرفتی این ور اون ور، بعد این سوراخ کردن و فلان و اینا توی دویدن من حواسم به تلویزیون، این لحظه رو که دیدم اومدم اصلا بازی رو رها کردم، نشستم کل فیلم رو تماشا کردم و بعدش این بود که من یه روز باید فیلم بسازم. عجب. آره علاقه من به تصویر و اصلا دیوانه سینما شدم دیگه. یعنی تا قبل اون عاشق داستان بودم، به خاطر اینکه مثلا خواهر بزرگم برام قصه میخوند، بعد من تصویرسازی ذهنی همش میکردم. از اینجا به بعد من علاقه شدیدی به سینما، به فیلم پیدا کردم، چون قبلش انیمیشن و اینا میدیدم ولی فیلم برام یه جایگاه سینما یه شکل دیگه ایش. به فکر میکنم باید خیلی آدم خوش شانس باشه که همچین چیزی رو تجربه کنه. آدم هرچی بیشتر حساس باشه به محیط پیرامونه، شانس این که همچین چیزی رو تجربه کنه بیشتره. باید آماده شکار باشه دیگه. آره دقیقاً. یعنی اصلا انقدر ورودیا باز باشه، بعد تو خودت اوپننست انقدر بالا باشه برای تجربیات جدید. دقیقاً. وقتی یه جور دیگه‌ای میاد در تو نمود پیدا میکنه، رسوخ میکنه، اگر حواست بهش باشه یهویی تو اینطوری این کار هم میشه، این مدلی هم میشه. آره.
من میخوام این حس رو تجربه کنم و واقعا من خوش شانس بودم که تجربهش کردم. حالا نه در اون سطح، در سطح خودم، ولی واقعا تو زندگیم با هیچی عوضش نمیکنه. علیرغم تمام مشقتایی که کشیدم، اگر برگردم از اول دوباره همین کارو میکنم. چون من چیزی رو تجربه کردم که فراتر از اتفاقات مالیه. من زندگی کردم اون لحظه ها رو. تو اگه بخوای اسم بذاری روی این تجربه یا روی کاری که داری خودت انجام میدی، چی اسمش میذاری؟ تو دقیقاً چی کار میکنی؟ حرفه خودم؟ میخوام تعریف خودتو بدونم. آره، بیرون اینطوریه که اشکان نویسنده است، کارگردان، انیمیشن سازه. این نگاه بیرونیه. من دوست دارم بدونم تو خودت کاری که داری انجام میدی رو چی میبینی؟ من اینو واقعا به مثابه تولد و خلق میبینم. یعنی خلق به معنای واقعی. میگن خداوند یک ذره‌ای از خودشو در انسان گذاشته. اون آتش به خلق احساس میکنم اون چیزیه که برای من قابل تعریف نیست. بدون هیچ اختیاری افسار منو به دست گرفته و من کنجکاوم برای خلق، برای اینکه بخوام یه فیلم دیگه بسازم، یه قصه دیگه رو تعریف بکنم، کاراکترهای دیگه رو خلق بکنم و بعد بشینم تماشاشون کنم. این لحظه که در موردش صحبت کردی، میخوام یادآوری کنی، برگردی به اون لحظه، ببینی چی داشتی تجربه میکردی، چه چیز اون برات جادویی بوده. چیزی که برای من جالب بود، یعنی جادویی بود، این که من توی خانواده‌ای بزرگ شدم که خب شاهنامه 1001 شب امیر ارسلان اهمیت داشت. یعنی ما با اینا انترتینمنت ما بودن. کتابایی که حالا کتابای ساده نویسی شده از دوران کودکی، و چون پدر من کتابخونه داشت، در واقع شاهنامه‌ای داشت که چند جلد بود و یه تصویرسازی نگارگری خیلی مفصلی روش و من اصلا محو اینا می‌شدم، نشستم اینا رو نگاه می‌کردم. و اسطوره و تاریخ کهن برای ما همیشه به شکل یک ارزش بود. یعنی از اون چیزایی که اونم تو دی ان ای من هست. وقتی من اون لحظه توی سالن کانون پرورش فکری پرنسس مونوکه دیدم، با یک جهانی مواجه شدم مملو از اسطوره و بسیار بسیار والا و خالص، و این غلبه کرد به من. یعنی اصلا این لحظه، اصلا فیلم که شروع میشه و در واقع وکالی میاد که داره راجع به جنگل و روح جنگل و قداست جنگل صحبت میکنه، این به شکل خیلی عجیبی به من غلبه کرد و این ادامه پیدا کرد. یعنی تا آخر فیلم ادامه پیدا کرد و من درگیر این بودم. اون ضربه‌ای بود که میشه گفت خیلی تاثیرگذار بود که حالا بعد از اون من خب اولین فیلمم باز بر اساس اسطوره‌های ایران و شاهنامه و اینا شروع کردم. این شخصیت‌های اساطیری چی داره تو دل خودش یا حتی داستان‌های اساطیری که برای تو جذابه؟ ببین، به قول جوزف کمبل اسطوره فراتر از تاریخه، چون میتونه هویت ما باشه، و فراتر از داستانه چون میتونه تاریخ ما باشه. از این جهت اینا اهمیت دارن اساطیر، چون تمامیت باورهای ما رو شکل میدادن قبل از اینکه اصلا پدیده‌ای به اسم دین وجود داشته باشه. تمامیت باور، توضیح در رابطه با همه چیز، توضیح در رابطه با تاریخ، توضیح در رابطه با عوامل طبیعی، توضیح در رابطه با روابط، توضیح در رابطه با جامعه، توضیح در رابطه با همه چیز. اسطوره همه چیز بوده و این همه چیز که شاید مثلا هزاران هزار سال زندگی ما رو تحت شعاع قرار میداد، به همین راحتی از پوست و خون ما بیرون نمیره. چرا ما میایم میگیم آقا شاهنامه مهمه؟ همه میدونن شاهنامه مهمه. شما تو کشور تو هر کوچه‌ای برید از هر کسی شاهنامه مهمه، ولی کسی نمیتونه به شما توضیح بده چرا مهمه. مسئله هویتیه که در وجود همه ما نهادینه شده، در ایران به یک شکل، در اروپا به یک شکل، در آمریکا به یک شکل، و به خاطر همین اسطوره‌ها خیلی مهمن و فراتر از یه سری قصه یا افسانه هستن که حالا ما اینا رو میخونیم و باشون آشنا میشیم و حالا این کی بوده اون کی بوده. به خاطر همین من احساس میکنم میتونه خیلی تأثیر زیادی بذاره تو جامعه. اصلا نکته جالبی رو داری میگی. ببین، چون داستانهای اساطیری برای قبل اینه که
زبان مکتوبی داشته باشی و آدم‌ها برای انتقال آگاهی که داشتن به نسل‌های بعد از خودشون، داشتن این داستان‌ها رو سینه به سینه انتقال میدادن که اون تجربه زیسته چند صد ساله، چند هزار ساله قبلی‌ها ماندگار بشه. دقیقاً. هم فرمت قصه بوده تو ذهن آدم‌ها میمونده، هم تاریخ بوده چون یک بخش جدی از وقایع وارد این داستان‌های اساطیری داشته می‌شده، هم اخلاق بوده. دقیقاً. آموزه‌های اخلاقی خودشون رو اونطوری داشتن میگن آقا اگر فلان موقعیت بود یادت باشه میشه اینطوری که فلانی این کارو کرد، از گذشتگان نتیجه‌ای نگرفت، دقیقاً. نتیجهش این شد. هم علم بوده. دقیقاً. آره همه چی بوده همه دیگه. چیز. به خاطر همینه که اینقدر مهمه. به خاطر همینه که امروز نباید به اسطوره صرفاً به معنای قصه نگاه کرد. خیلی فراتر از این حرف هست. چه اتفاقی میفته تو آمریکا؟ این آمریکای مدرنی که ساخته میشه که خب تاریخ خیلی طولانی نداره، و چه اتفاقی میفته در هالیوود که امروز ما داریم مصرفش میکنیم. اینا اسطوره‌ای نداشتن. در واقع آمریکای سرخپوستی اینا راجبش صحبت نمی‌کنن، آمریکای نوین راجبش صحبت می‌کنن. بله. یه آدمایی مثل جوزف کمبل و اینا میان و اسطوره سازی میکنن و هالیوود شروع میکنه تبدیل میشه به کارخونه ساخت اساطیری که کارکردشون متفاوته ولی نیاز جامعه‌ان. این نیاز هویت یک جامعه است. ولی امروز متاسفانه مایی که با 5000 سال شاید به قول بعضیا 7000 سال تاریخ در کشوری داریم زندگی می‌کنیم که مملو از این اسطوره هاست، اینا رو داریم فراموش می‌کنیم، می‌ذاریمشون کنار، بهشون می‌خندیم، بهشون احترام نمی‌ذاریم، بهشون فکر نمی‌کنیم، به بعدی‌ها منتقل نمی‌کنیم و نشستیم و فقط داریم مشاهده می‌کنیم اساطیر نوینی که تو هالیوود داره برای ما ساخته. اساطیر نوین منظورت کامیک بوک‌ها و آره دیگه، مثلا شخصیت‌های کامیک و مارول، چیزایی که داریم می‌بینیم. ببین چرا برای ما جالبه، اثبات می‌کنه که ما همچنان نیاز به اساطیر داریم. بخشی از وجودمون هنوز سوالهایی داره که این اساطیر دارن بهش جواب میدن. به خاطر همینه که سینما زنده است. اسطوره حتما یکی نیستش که آدم قدیمی که تبر دستش باشه. بعضی موقع این اسطوره‌ها نمود پیدا می‌کنن در شخصیت‌های مدرن در سینما. مصداقش تو خیلی از کارها هست، تو خیلی از آثار هست که آثار موفقی هم هستن. بنابراین من احساس میکنم این وجه رو نباید فراموش بکنیم. این وجهیه که میتونه در آینده فکری یک جامعه کاملا تاثیرگذار باشه. حالا توی بستر خانواده‌ای بودی که با داستان‌های اساطیری از کودکی درگیر شدی، علاقه و کشش قلبی هم پیدا کردی، از یک جایی به بعد هم ابزار داستانگوییت شد انیمیشن. چرا رفتی سراغ این که بخوای از شاهنامه الهام بگیری برای کار بلند اولت؟ جوابش اصلا قصهش از کجا شروع شد؟ یعنی ایده پروژه از کجا کلیک خورد؟ اینم باز جالبه. یه روز من داشتم یه تیکه اوپنینگ سیکونس گیم ایج آف ایمپایرز رو میدیدم، قدیمیه. یا بابام هم داشت نگاه میکرد. بعد که این تموم شد، خب اون موقع اصلا خیلی پایین بود، بازی میکردم. بابا گفت که ببینم یه روزی میتونی شاهنامه رو اینجوری بسازی با این کیفیت. اصلا تا چند سالت بود؟ من مثلا 11-12 سال. بابا چه دونه ایو کاشته تو اون سن و سال. آره یه لحظه بود، یعنی من خودم گفتم چرا واقعا چرا نکنم این کارو. میدونی بعد منم یه آدمی ام که هیچ چیزی رو نشدنی نمیدونم، یعنی احساس میکنم که چیز منطقی دیگه. وقتی اومدم جلوتر دیدم چرا هیچ کار واقعا درستی راجع به شاهنامه ساخته نمیشه. خیلی‌ها کار کردن، خیلی کار ساخته شد. تو حوزه انیمیشن میگم، تو حوزه سینما هم همینطور. کاری نیست، یعنی چیزی من تا حالا ندیدم. و این برام دغدغه بود. یعنی هر کاری که ساخته میشد، بعضی موقع مثلا مرکز سبا کارایی کرده بود که ضعیف بود، من هرس می‌خوردم. گفتم بابا یکم بیشتر، یکم بهتر. خودم نمیدونستم چه جوری، چون انقدر تجربه نداشتم. اومد جلو تا اینکه به خودم گفتم یه روزی باید این کارو بکنم دیگه. حالا به خودم گفتم یه روزی، اون موقع مثلا 20-21-2 سالم بود. سنی هم نداشتم، ولی گفتم بالاخره. استودیو رو اندازه کرده بودی؟ استودیو رو اندازه چند سالی بود، رو اندازه 2-3 سالی بود رو اندازه کرده بودم. گفتم من این کارو میسازم و به توصیه یکی از دوستانم با
آثار استاد بیضایی آشنا شده بودم و با اینکه خیلی برام کتاباش دیگه. بله کتاباشون با اینکه برام سنگین بود ولی میخوندم، نمایشنامه‌هاشون رو میخوندم و عاشق اون لحن شده بودم، عاشق زبانی شده بودم که استاد بیضایی داشتم و شب 1001 رو خوندم و سبرخانی رو خوندم. توی سبرخانی اتفاق خیلی جالبی برام افتاد و اینکه چقدر جالب شب 1001 هم همینطور ایشون شخصیت‌ها رو از قالب شاهنامه بیرون آورده و اساطیری تر کرده، به اصل خودشون برگردونده و این شخصیت‌ها خاکستری هستند. این همونطوری که واقعا تو اسطوره‌ها باید این چنین باشن. حالا تو از شاهنامه سیاه و سفیدترن، بماند که در لایه‌های زیرین رگ‌های خاکستری در شاهنامه هم شما پیدا می‌کنی اگه دقت بکنی. خیلی برام جالب شد. تو همون دوران من بازی گاد آف وار 1 بازی کردم و اونجا هم برام خیلی جالب شد که چه جوریه این شخصیت‌های خاکستری همینجوری دارن بیشتر رشد میکنن در سینما. امروز خیلی هستن ولی اون موقع انقدر نبود، خصوصا در واقع آثار هالیوودی یا گیمایی که ما بازی میکردیم. و یه لحظه ارتباطی بین این دوتا ایجاد شد در ذهن من، چون کسایی که حالا بازی میکنن میدونن که گاد آف وار سناریو خیلی جدی داره، اصلا متحول میکنه بازینامه ها رو. این پیوند بین شخصیت ضحاک و شخصیت کریتوس اتفاقی که در این دوتا اثر داره میفته. و یک کتاب دیگه من خوندم در رابطه با اسطوره‌های تطبیقی به اسم سرگذشت یک شمن از ضحاک تا اودن. این برام خیلی جذابتر شد. این که تصمیم گرفتم که آخرین داستان رو بسازم بر اساس شاهنامه، بر اساس ضحاک و با نگاهی که استاد بیضایی روی معقوله اسطوره و این شخصیت در شاهنامه داره. تو توی این پروژه کار جذابی که انجام دادی، یک یونیورس داستانی خلق کردی، جهان داستانی رو خلق کردی و بعد شروع کردی تکه تکه کردن و محصولهای متفاوتی رو براش طراحی کردی. یعنی کتاب مصور، یک بازی موبایلی که حتی موفق نبود. حالا به اونش کاری نداریم ولی تجربه بله. جذاب و خاصی محسوب میشه دیگه. و فیلم سینمایی، بورد گیم هم داشت. بورد گیمشو من نمیدونستم. آره بورد گیم هم. این اون چیزیه که تو صحبتات اشاره داشتی، پیوند زدن جهان اساطیری به دنیای مدرن. برای چی این کار رو انجام دادی؟ به عنوان محصولهایی داشتی میدیدی که کمک میکنه به پروموشن کارت، برای بازاریابیش؟ ببین خیلی نه، اینجوری نبود که من بخوام خیلی محصول محور به این نگاه بکنم، چون من واقعا داشتم آخرین داستان می نوشتم این هی توسعه پیدا می‌کرد. من مثلا خواستم یه شخصیتی رو کار بکنم، باید میرفتم در واقع بک استوریشو می‌نوشتم برای اینکه بخوام اون شخصیت رشد پیدا کنه که آقا این ضحاکی که ما داریم از اینجا می‌بینیم گذشتهش چی بوده، از کجا به اینجا رسیده، برای اینکه اون شخصیت عمق پیدا بکنه. و این داستانه هی دیولپ شد، هی توسعه پیدا کرد بیشتر و بیشتر و انقدر این توسعه زیاد شد که برام جالب شد. یعنی خود اون داستان فرعی برام خیلی جالب شد. بعد داستان، قصه و ایده برای من خودم مثل برده میبینم که اون تبدیل میشه به یه غول که به من فشار میاره، منو میزنه، میگه منو واقعی کن، منو، و من دیگه تسلیم میشم در مقابلش. وقتی مثلا من جمشید رو توسعه دادم برای آخرین داستان که داستان ضحاک بود، این جمشید انگار میومد تو وجود من و به من میگفتش که پس من کجای قصه‌ام، زود باش منم میخوام. و من میومدم میگفتم خب حالا یه سری کمیک برای جمشید. احساس میکردم این ارزشو داره. یا مثلا ارشیا هم همینطور و این کمیک‌ها بیشتر اینجوری شکل گرفت و این دو قصه خودشو تعریف میکرد، یعنی میرفت جلو. حالا کمیک که شما بذار کنار، گرافیک نوول اصلا در ایران، چون اینا گرافیک نوولن، گرافیک نوول در ایران وجود نداشت قبل از اینکه آخرین داستان ما گرافیک نوولش رو بخوایم تولید بکنیم. ما هیچ سهمیه کاغذ نداشتیم، امکانات مالی نداشتیم، یعنی بازاری وجود نداشت. ما این کارو کردیم چون من احساس کردم که این کار باید انجام شه، این شخصیت باید بیاد بیرون و باید عینیت پیدا بکنه و امیدوار بودیم که بتونیم، حالا به لحاظ مارکتینگی، به لحاظ در واقع بیزنسی هم امیدوار بودیم بتونیم جاش بندازیم. تا حدی هم موفق بودیم چون خیلی محدود اینا رو ما به خاطر
توان مالی که داشتیم شما مثلا 10,000 تا 2,000 تا همونا هم فروش میرفت. یعنی ما مثلا کمیکامون 2-3 جلدش به چاپ دوم و سوم هم رسید. معمولا ما تو هالیوود اینو می‌بینیم، اینا در واقع مرچندایزایی ان که بیش از اون چیزی که خود اون فیلم یا انیمیشن یا اون محصول اصلی پول در بیاره اونا دارن پول در میارن. خب من همچین استی نداشتم که بخوام به مرچندایز به اون معنای واقعیش. یه کارایی هم کردم تو حوزه مرچندایز ولی باز موفق نبودم، به خاطر اینکه خب من اون شبکه روابط خاصی که نیاز بود برای اینکه بخوام به صورت گسترده مثلا یه چیزی تو مدارس پخش کنم یا به صورت گسترده تبلیغش بکنم و اینا رو نداشتم. مثلا موضوعی بودش که نمیتونستی آره یعنی ببریش سمت اینکه خیلی اون استقبال مدلی نمیشد. آره. چون به هر حال تو اکران زدن و اجازه به ما ندادن که اصلا خیلی این فیلم، ما فکر می‌کنم خارج از ایران فیلم یعنی پروژه خارج از ایران بیشتر ازش استقبال شد تا داخل ایران. دقیقاً همینطوره. این فکر می‌کنم تو جشنواره کن که رفته تو بازار فیلم قشنگ من یادمه چند سال پیش بود 10 سال پیش بود 12 سال پیش. خب قشنگ من یادمه یه چیزایی تو ذهنم هستش از چیزایی که میخوندم و میدیدم و اینا که هرسم میخوردم حقیقت. آره واقعا هم همینجوری شد، چون ما یعنی مثلا جشنواره انسی مهمترین جشنواره انیمیشن در دنیاست. 2013 اینو پرزنتش کرد و این پرزنتیشن خیلی اساسی ما اونجا داشتیم. بعد بردش کن تو یک ایونتی به اسم انسی گوز تو کن، یه ایونت رسمی در کن، اونجا 2016 پرزنتش کرد. یا 2018 اولین انیمیشن سینمایی از کشور بود که در جشنواره انسی به صورت رسمی اونجا نمایش داده شد. بعد 2020 رفت تو لیست اسکار. اینجا خب جشنواره فجر به ما جایزه داد. جشنواره 2 سالانه انیمیشن تهران به ما 2 تا جایزه داد. جشنواره فیلم کودک اصفهان به ما 3 تا جایزه داد. ولی موقع اکران اجازه ندادن که این فیلم اونطور که باید اکران بشه. سالن‌های خیلی محدود 20 تا 30 تا سالن، تکسانس اونم بدترین ساعت و 2 بعد از ظهر، 11 شب، یعنی سانسایی که هیچکی نمیومد سالن. خودت هم میدونی دیگه انیمیشن های سینمایی ایران یه بخش عمده‌اش دستورنامه‌هاییه که آموزش پرورش به مدارس میده، میگه بفرستید بچه‌هاتونو برن ببینن و بلیت براشون میگیره میفرسته و هیچ کدوم از این کارها فکر می‌کنم اتفاق نیفتاد برای پروژه. ما مجوز گرفتیم، حتی مجوز تاییدیه آموزش پرورش گرفتیم. حالا فیلم آخرین داستان انیمیشن بزرگساله، یعنی برای بچه‌ها نیست، 13 سال به بالا. مجوز باشه بالاخره، ولی خودت میدونی چه تأثیری داره دیگه. بله ولی خب میدونم که حالا یهویی چند میلیون میتونن ببینن. اون اتفاق که نیافتاد هیچی، حتی منعم شدن که بچه‌ها این فیلمو ببینن. به خاطر اینکه حالا خشونت داشت. خب نسبت به چیزی که دارن بیرون تجربه میکنن هیچ محسوب میشه. ببین مسئله همینه. مسئله اینه که وقتی اتفاقی توسط خود ما رخ میده میشه زهر. ولی وقتی اون اتفاقه رو اونوریه داره رقم میزنه برا ما خوبه. شما این پلتفرما رو باز کن ببین مثلا خب چه فیلمایی هست با چه ریتی داره چیزا، ولی فیلمایی که من میسازم هم جولیت و شاه هم آخرین داستان داده همه در اومده که وای این چه محتواییه برای بچه‌های ما. نه آیا شما خبر دارین بچه‌هاتون چه چیزایی رو میبینن، چه گیمایی بازی میکنن؟ نمیدونن بچه‌هاشون چی کار دارن میکنن. اصلا شبکه‌های اجتماعی رو میبینی، خشونتی که تو شبکه‌های اجتماعی شاهدش هستی 10 برابر خشونت سینماییه. مگه حتما باید صحنه چه میدونم زرد و خورد و قتل باشه؟ خشونت مگه از اون جنسه؟ این حمله کردن کامنتی، اصلا تجربه‌ای که خودت امسال تو جشنواره هم داشتی دیگه. چه حملاتی برای شما اتفاق افتادش به بهانه‌های مختلف و خیلی با نگاه خیلی سطحی. یعنی مثلا اینکه آقا شما اومدی به خدای نکرده به زن ایرانی توهین کرد، اولا که من چرا باید همچین کاری بکنم؟ چه سودی میبرم و چه هدفی میتونم دنبال کرده باشم؟ حالا تو داری این تیکر میگی، بگو توجیهشون هم چی بود، رو چه حسابی میگفتن شما داری این کارو میکنی؟ رو حساب این که من در جولیت و شاه زنان دربار ناصری رو نشون میدم که خوب نشونشون نمیدم، به عنوان یک سری انسان پلید نشونشون میدم که اینا آدمای پلیدی هم بودن. به راحتی میشه رفت تاریخ و ورق زد. ما داریم مهد اولیا رو نشون میدیم. بگو کار کردشم تو قصه چطور بوده. بله یعنی این آدما نمیان ظرفیت یک چیزو بسنجن، ببینن یک تصویر میبینن، فقط یک تصویر میبینن. خب این مثلا پوششش اینه، زنم هست، پس حتما همچین قصدی داشتی. در صورتی که ببین
همه ما میدونیم در اندرونی‌های قاجاری چه خبر بوده، چه توطئه‌هایی شکل می‌گرفته، چه اتفاقاتی و چجوری اینا در تاریخ و سرنوشت ما تاثیر می‌ذاشتن. کی تایید می‌کنه که مهد علیا نماینده ی زن ایرانیه؟ کی تایید می‌کنه که اون زنایی که در دربار بودن نماینده زنان ایرانی هستن؟ بله، من شخصیت مثبت ایرانی هم دارم، تاج السلطنه، که در تاریخ کاملا مشخصه که نقش این دختر ناصرالدین شاه در تاریخ چی بوده و چه خدماتی انجام داده و چه جور آدمی بوده. شخصیتیه که به زیبایی طراحی شده. ولی کی تایید میکنه که اینها نماینده زنان؟ بعد کی میگه که اینا زیبا بودن؟ آقا عکس هست، اصلا من هیچی، میدونی؟ عکس هست. مگه من دارم سریال ترکی میسازم؟ من بر اساس مستندات دارم کار میکنم و مستندات میگه این آقا عکس هست، سیبیل داشتن. میدونی؟ حالا من بیام مثلا یه جور دیگه نشون بدم که مثلا یه طیفی خوششون بیاد. من در آخرین داستان بر اساس تاریخ با مقوله حجاب برخورد کردم. این تاریخ اساطیریه، پهلو میزنه به تاریخ هخامنشی. یعنی ما تطبیق میدن دیگه، میگن خب این بره از تاریخ اساطیری ما، چون همونطور که شما اشاره کردید تاریخ مکتوب ما نداشتیم، احتمالاً داره فلان تاریخ رو در گذشته تعریف میکنه. خب ما رفتیم زنان هخامنشی رو بررسی کردیم، دیدیم خب بله، اینایی که در قصر بودن، در کاخ بودن، اشراف زاده، همه اینا سنگنگارا بودن. آره، روسری دارن در واقع. حالا نه به این شکل، در واقع یک موهاشون رو میپوشونن، لباسای بسیار پوشونده دارن. مثلا شما شخصیت شهرزاد منو ببینی، همیشه یک حریری رو سرشه، همیشه یک در واقع سرپوشی رو سرشه، بر اساس مستند تاریخ. یه سری هم بودن نه، خب تو در واقع عامه مردم بودن، همچین اتفاقی اونجا نمیافتاده. من باید تاریخ رو تعریف کنم و اون چیزی که در تاریخ وجود داشته و اصلا هم چیز بدی نیست، خیلی هم چیز خوبیه. ما باید افتخار بکنیم اگر داریم اینو تایید میکنیم که در اون سال ما چنین ارزشایی داشتیم. من انیمیشنایی که میسازم انیمیشن فست فودی نیست که صرفاً اینترتینمنت ایجاد کنه. من یا دارم راجع به تاریخ صحبت میکنم. چرا نیست؟ برای اینکه من فکر دارم دیگه. من باید با این لیوان یه فرقی بکنم دیگه. من خودم پروداکت نیستم که صرفاً یه پروداکت تولید بکنم. من میخوام یه چیزی بگم. تو برات مهم نیست که پروژه‌ای که 10 سال وقت و انرژی یه تیم چند صد نفره بابتش داره صرف میشه، به جای اینکه مثلا 100,000 نفر مخاطب داشته باشه 10 میلیون مخاطب داشته باشه؟ سوال خوبیه. اون موقع فکر میکردم داره، چون اون موقع روی مخاطب رو خیلی جدی گرفته بودی اون موقع. آره. آخه تجربیات کمی هم نداشتی. اون موقع 20 سالم بود، موقعی که من داشتم آخرین داستانو مینوشتم 19-20 سالم بود، 21 سالم بود و فکر میکردم که مردم تشنه شاهنامه و فکر میکردم که استقبال زیاد خواهد بود از این کار. خیلی امیدوار بودم. سال 98 وقتی فیلمم اکران شد خیلی سرخورده شدم. ضمن اینکه خب من اومده بودم یه تغییراتی داده بودم تو فیلم. من نیومدم مستند شاهنامه رو تعریف کنم. اینم یه دلیل خیلی مفصلی داره که خب باز اینم من از بزرگان دیگه یاد گرفتم. یعنی خودم مبدع این قضیه نبودم، چون اسطوره خوندم این کارو کردم و خیلی هم فحش خوردم. یعنی از سمت اون طیف آریایی که خیلی متعصبن خیلی فحش خوردم و هنوزم میخورم. یعنی هنوز یه دفعه وام میکنم ببینم بچه‌ها همه من فکر میکردم خیلی اون کار استقبال میشه ازش. و ببین واقعیت اینه که همونطور که گفتی تو خارج از ایران استقبالم شد. یعنی اتفاقات بدی براش نیفتاد. یعنی شاید مستقیم نبود ولی بعداً تو کریر من خیلی تأثیر گذاشت و کریر تیمم و هر کسی که تو اون پروژه کار کرد. یعنی تو که هیچ وقت اینو به عنوان یک چیزی که محصول مثلا استودیوت هست ندیدی که روی اون حساب بخوای تولیدش کنی، یه کاری که واقعا دغدغه برات محسوب میشد. آره. یه جمله‌ای که پدرت توی 10-12 سالگی به تو گفته بوده با خودت یدک کشیدی تا 21 سالگی نشستی سر این پروژه نوشتیش. دقیقاً. خب میدونی چی میگم؟ هر چقدر نتیجه گرفته باشه نتیجه غیر مستقیم فایده ای نداره. من فکر نمی کردم انقدر شاهنامه اهمیتش برای سینمای ایران کم باشه. احساس میکردم کاملا برخلاف اینه، چون همه راجبش حرف میزدن. من با معادلات واقعی سینمای ایران بعد از اون آشنا شدم.
من احساس میکنم آقا کار اگر خوب باشه میره میترکونه. من نمیدونستی یه سری چیزای دیگه پشت پرده است دیگه هست برای اینکه فیلم‌ها رو بزرگ کنن و دقیقاً نمیدونستم هست. بعداً فهمیدم آقا نه تنها شاهنامه هیچ اهمیتی نداره، بلکه اینکه کی بسازه و چه جوری ساخته بشه با چه فرمتی ایناست که اهمیت داره. و اکران آخرین داستان که به زور یه اکران محدود بود افتاد توی اتفاقات آبان 98. بله من یادم شما درخواستم دادید که متوقف کنید اکران رو نذاشتن. افتاد تو قطعی اینترنت، قطعی سراسری اینترنت آبان 98. در واقع هواپیمای اوکراینی، تهش هم کرونا. اینا ضربه های خیلی خیلی مفصل تری رو زد بعدن به ما که واقعا همه اینا آخرین داستان رو دیگه از پا در آورد. ولی هنوزم که هنوزه، بعد از اینکه از اکرانش الان چیزی در حدود 5-6 سال میگذره، من خیلی فیدبک های خوب بگیرم ازش. یعنی مخاطبایی که فیلمو میبینن و همونطور که فوش هنوز میاد، فیدبک های خیلی مثبت هم هنوز میاد و آدما این فیلمو دوست دارن و جالبه که یه سری لایه‌های پنهانی که من توی فیلم گذاشتم و کاملا میفهمن، خصوصا این بچهای نسل زد، یعنی کاملا میفهمن. من میگم آقا این شخصیت ارشیا که تو اینجا گذاشتی، این فلان قصد داشته که رفته این کاری کرده. این چیزی که واقعا توی بک استوری وجود داره و اینا برای من خیلی جالبه. متاسفانه به لحاظ اقتصادی آخرین داستان شکست خورد، ولی به صورت غیر مستقیم خیلی برای ما کار کرد. خوشحالم اینو میشنم. خب چرا نیومدی مدرن ترش کنی؟ چرا می‌خواستی با ظاهر تاریخی رو تعریف کنی؟ هم تو پروژه جدیده. همون میگم تاریخ هم از اون چیزاییه که یه جورایی تو مگه دغدغه این نداری که آدم‌ها بدونن بشنون؟ چرا؟ ببین جولیتا شاه البته اگر بتونه اکران خوبی بگیره یه مقداری فیلم همه پسندتریه. وقتی ما داریم راجع به شاهنامه صحبت میکنیم، این اعتقاد اون زمان من بود که ما داریم راجع به ضحاک صحبت میکنیم، راجع به شاهنامه صحبت میکنیم، باید ماهیتاً بهش وفادار باشیم. توجه منظورم هستی؟ نه اینکه به اصلش وفادار باشیم، چون خود شاهنامه هم که میدونی یه آداپتیشن از اتفاقات دیگه. من ماهیت اون اتفاق و ماهیت دارکی میدیدم، میدونی، ماهیت خوشحالی نمیدیدم. یک اتفاق اون مدلی بود. ولی در جولیت و شاه ماهیتاً کمدی در دلش هست. دوران ناصری اگرچه دوران تاریکیه، ولی از خیلی جهات هم میشه بهش توجه کرد و در این بین یه سری اتفاقاتی افتاده که به شکل ناراحت کننده خنده دارن. میدونی در جولیت و شاه من سعی کردم که رو اینا بیشتر تمرکز کنم، ضمن اینکه کار موزیکاله، یعنی 8 تا 9 تا ترانه خیلی شاد داره، در واقع آرتیستای خیلی خوبی میان میخونن در اکرانای مردمی که برای من اکرانای مهمترن. حتی میدیدی مردم با فیلم همراهن، دوست دارن فیلمو، میخندن باش یعنی خوشحالم تو این کار تونستم کاری بکنم که هم اینترتینمنت باشه و هم حرفی زده بشه. این اون جواب سوال شماست که اینجا من میگم بله میشه یه کاری کرد که هم جذاب باشه، مخاطب رو دنبال خودش بکشونه، همین که یک حرفی بزنه. نکته جذاب و جالب ماجرا برای من اینه که بعد از شکست پروژه قبلی نیومدی روی کرده تو کاملا تغییر بدی. نه خب برای چی باید این کارو بکنم؟ من یه سری پروژه سفارشی همیشه دارم انجام میدم. اونا داره یک سری از بخشای دیگه از وجود تو رو یا حتی کسب و کار تو رو تامین میکنه. ما داریم در مورد پروژه‌های دلی و شخصی تو صحبت میکنیم. اینا پروژه‌های شخصی تو محسوب میشن دیگه. حالا هر چقدر هم از ظرفیت استودیو زمان خود شخص تو رو بخواد اشغال کنه، آدم دل سرد میشه، سنگینه براش. 10 سال اون مدلی تو اون فضا به اون شدت انرژی بذاری، تو اون سن، تو بازه 20 تا 30 که آدم اوج انرژی داشتنشه و بعد اون بازخوردی که لیاقتش رو داری نگیری. ببین من اون بازخورده رو گرفتم، شاید از مخاطب داخلی نگرفتم یا شاید حتی کلا از مخاطب نگرفتم، ولی از فستیوالا خیلی خوب گرفتم. اون اغلاط میکرد؟ نه این که جلوی دلسردیه رو میگیره. خب وقتی فیلم من فیلمی شد که
برای اولین بار در سینمای انیمیشن یک انیمیشن سینمایی در لیست اسکار، در شورت لیست اسکاره. خب یعنی این که این توجه اتفاق میفته و کار من به هر حال داره دیده میشه توسط یه طیف محدودتری، ولی باز داره دیده میشه. کیفیت اون کسی که داره میبینه متفاوته. کیفیت متفاوته. آره کیفیت مخاطب منظورم. دلسرد کننده بود، واقعا دلسرد کننده بود. یعنی یه موقعی به خودم گفتم که مثلا این چه کاری ها، ول کن برو همین کار سفارش تو انجام بده، پول تو در نون و ماست تو بخور دیگه، دنبال دردسری مگه. ولی ببین همون اون ارباب است دیگه، تو نمیتونی خاموشش کنی. یه مدتی شما با منم که سوپر هیرو نیستم که مثل هر آدم دیگه با ناامیدی دست و پنجه نرم می‌کنی، با افسردگی دست و پنجه نرم می‌کنی، ولی دوباره برمیگرده. یعنی اگر به اندازه کافی قدرتمند باشه دوباره برمیگرده و دوباره بهت میگه که تکرار کن این کارو، دوباره اینو تکرار کن. صرفاً برای من این نبوده که من بیام یه فیلمی بسازم که مخاطب ببینه خوشش بیاد. یک جمله من از مرحوم کیارستمی شنیدم که میگه فیلم باید تفرقه افکن باشه. یعنی شما از با نفر بغل دستی دچار تفرقه و اختلاف بشی راجع به اون فیلم. باید گفتگو ایجاد کنه، باید حرف ایجاد کنه. کارایی ما میریم مثلا یه سینمای کمدی، فیلم کمدی میبینیم، جای خودش خوب محترم هم هست، میخندیم میایم بیرون، این یه فست فود میمونه. به خاطر نمیشه سینمای فست فودی. ولی وقتی میریم یه فیلمی میبینیم که درگیرمون میکنه، راجبش حرف میزنیم، اصلا وقتی یه کسی یه فیلمی با پوست و استخونش خودش بدش بیاد، به نظر من یعنی این که اون فیلمه یه چیزی داره، یه اتفاق رو در اون آدم روشن، حداقل نفرت رو روشن کرده تو وجودش و این کار هر کسی نیست. من اینو دوست دارم، این رسالت سینماست. من نمیخوام فیلمساز انیمیشنی باشم که صرفاً یه چیزی بسازم مخاطب خوشش بیاد، اون میشه همون کار سفارشی، اون دیگه معنایی به وجود من نمیده، اون دیگه من نیستم، حرف من نیست، اون یه محصول، یه پروداکت، صرفاً یه پروداکته. من آرزوم اینه که بتونم کاری بکنم که اون معنا رو در دل خودش داشته باشه و مخاطب رو بتونه با خودش همراه کنه. همراهی در کار اول کم سخت بود، چون اساساً با شاهنامه همراهی کردن آسون نیست، ولی با کار دوم احساس کردم که یکم تونستم، یعنی تو بازخوردایی که تو جشنواره گرفتم یکم تونستم این اتفاقا رو رقم بزنم. و خب به هر حال ما نیاز به تجربه داریم، منم دارم یاد میگیرم، من به شدت آدم تجربی‌ام. یعنی نمیگم خب من این فرموله رو پیدا کردم همین دستخط رو میرم جلو. شما کار اول من و کار دوم من، حتی کار کوتاه منو ببینی هر کدومشون یه شکلیه. من هنوز خودم رو پیدا نکردم. لحاظ تکنیکال که کاملا من اینو دیده بودم که هر سری مخصوصا ابتدای مسیر تکنیک‌های مختلف، فضاهای مختلف، کاملا ژانرهای داستانی مختلف رو داری میری تجربه کنی انگار که ببینی آها باید این بازی رو توی مثلا موزیکال انجام داد، اگر بخوای بیای بری سمت این که انیمه تولید کنی باید این کار رو انجام بدی، اگر استایل مثلا دو بعدی دیزنی کلاسیک بخوای کار کنی از این جنس باید پیش ببری. دقیقاً. ببین من احساس میکنم رسالت هنرمند این نیستش که ببینه مخاطب چی میخواد اونو بهش بده. رسالت هنرمند اینه که برای مخاطب ذائقه ایجاد کنه. خیلی ها میگن نه، مثلا همکارای من هستن، ما رفتیم مثلا نظرسنجی کردیم از اینقدر 1000 نفر آدم و اینا به ما گفتن چی دوست دارن، ما براشون درست کردیم. ردش نمیکنم، این یه روی کرده و لازمه، ولی من این کاره نیستم. اون فروش تو تامین میکنه. فروش رو تامین میکنه. من میرم میشینم فکر میکنم کار سخته رو انجام میدم برای اینکه بگم آقا من ماهیت وجودی خودم رو در این کار در واقع گذاشتم و این مهمه. وقتی من میرم شاهنامه میخونم، وقتی من میرم هزار و یک شب میخونم، وقتی من میرم بیضایی میخونم، ازش به یه ادراکی میرسم، نمیتونم بذارمش کنار. اون ادراک رو میخوام منعکسش بکنم تو کارم، مگر اینکه نداشته باشم این ادراک رو. بشینیم فکر کنیم خب چیکار کنیم که مثلا یه کاری بکنیم فلان مدیر خوشش بیاد، بعد اینقدر سالن بگیریم، یا مثلا مخاطب اینقدر خوشش بیاد، یا مثلا اینقدر سالن بگیریم. این کار واقعا کار ساده تریه. تو صحبتت یه اشاره‌ای داشتی که اون حس خداگونه، اون خلق کردنی که توی انیمیشن ساختن، توی داستان سرایی وجود داره برای تو جذابه. الان اومدیم جلوتر و تو داری یه مرزی بین اون کار سفارشی که
داره میاد سمت شخص تو، سمت استودیو و کارهایی که پروژه شخصی خودته میکشی. از این زاویه خداگونه و خلقه این دوتا چه تفاوتی داره؟ آیا تفاوتی داره اصلا؟ طبیعتاً خب اون بخشی که از تو وجود شما، از در واقع ذهن شما بر اساس جهانبینی شما بیرون میاد، به اولویت ناخودآگاه بیشتری پیدا میکنه تا اونی که خب یه چه کار بخشی داره پوشش میده؟ چه احساساتی رو در تو داره به وجود میاره؟ این که من هستم. خب تو اون کارم که هنر داری بودن. انجام میدی که هستی دیگه. نه اونو من ننوشتم. ببین حتی اینم لذت بخشه ها. بچه‌هایی که در تیم من هستن و دارن به من کمک میکنن توی همه این پروژه ها، خودشونو با این بودنه همراه میکنن که میتونن بیان رو سناریویی کار کنن که من نوشتم. الان یه سوال این تیکه رو گفتی بر من ایجاد میشه. خب تو استودیو هورخش احتمالاً این نفر نیرو داره. نه. تو که نمیایی همه اونها رو ببری سمت پروژه شخصی خوده. ولی اینطور که داری میگی من این ذهنیت تو ذهنم شکل میگیره که دعوا میشه سر این که پروژه شخصی تو رو یه بخشی از تیم بیان ورود کنن درش. دعوا میشه که دوست داشته باشن دوست نداشته باشن. دوست داشته باشن دیگه. این اتفاق میفته. چون داری میگی که یه هسته درونیه که این اتفاق میفته. اونورم بچه‌ها هم انگار بهشون داره انتقال داده میشه. ما اون پروژه اورجینال خودمون سر جاشه که خودمون مینویسیم و اینا. بقیه پروژه‌ای که داریم ازش ارتزاق میکنیم و زنده میمونیم، چون ما استودیو خصوصی استودیو هورخش همه خارجیه. یه ذره اصلا بیا قبل اینکه بخوای این تیکه رو که بچه‌ها چجوری میجنگن برای اینکه پروژه‌های داخلی خودتون رو انجام بدن، به جای اینکه برن سمت اینکه پروژه‌های سفارشی که میتونه بین‌المللی معرفیشون کنه، رزومه‌ای بشه که در سطح بین‌المللی بخوان روش مانور بدن، ولی حاضرن بیخیال اونا بشن، بیشتر اینو دوست دارم. بیشتر بیان سمت این. یه ذره در مورد خود هورخش بهم بگو. کی استارت خورد؟ چه جوری بود؟ الان چه جوریه سرویسایی که داره؟ چون برای من جالبه یه استودیو خصوصی انیمیشن سازی تو ایران که بیشتر از این که سفارش داخلی داشته باشه، سفارش دهنده داخلی خودشه. خب ببین من خودمو کارآفرینم میدونم. یعنی یک بعد هستی دیگه، تعارف آره نداریم. هست. الان مستقیم و غیر مستقیم چند نفر درگیره هورخشان؟ حدود 150 نفر. غیر مستقیمش چقدره؟ با هم دیگه. با هم. مستقیم 130 نفر، 20 نفرم غیر مستقیم مثلا فریلنسرن که میان و میرن. واقعا یک بعد مهمی از این تمام این بازی‌ها رو کارآفرینی میدونم. میگم که من یه پروژه استارت وقتی میزنم، فارغ از این که خوبه بده چی از اونور میاد بیرون، تو حالت استانداردش 2 تا 3 سال. چند هزار ساعت کاره؟ والا ساعتشو نمیتونم بگم، ولی مثلا چیزی در حدود 400 500 نفر مثلا 2 تا 3 سال درگیر میشه و اینا میان دیگه خودتون ریاضیشو انجام بدید دیگه. آره نمیدونم واقعا اینو حساب نکردم. در هفته 40 ساعت هر کدوم اینا بخوام فول تایم کار کنم ببینید چقدر میشه. دقیقاً. و اینا میان کار میکنن، درآمد کسب میکنن، زندگیشون میگذره. یک بعد مهمی از کلید خوردن این پروژه ها برای من اینه و خیلی خیلی برام مهمه. با کلید خوردن یه پروژه، با تعریف یک قصه، کلی شغل ایجاد میشه. کلی آدما امید، با عشق و امید هر روز صبح تو این جامعه‌ای که واقعا عشق و امید وجود نداره، ولی میان سر کار، همین چی میذارن پشت در میشینن پشت میزاشون و شروع میکنن انیمیشن کار کردن. خب هورخش که الان فکر میکنم 19 سالگیش تموم میشه، وارد 20 سالگیش میشه. منم 19 سالم بود که شروع کردم. از اتاق مشترک که با برادرم در خانه پدری داشتیم، یکی برادر بزرگترم کار کامپیوتر بود، یه دونه کامپیوتر داشتیم، یه کامپیوتر دیگه هم آورد گذاشت، 2 تا کامپیوتر شد و من شروع کردم اونجا کارهای کوچیک کار کردن. من پدرم بهمون نقشه کشی سازه و استراکچر یاد داده بود و ما پول در می آوردیم. یعنی من مثلا استفاده کردیم. نه نقشه کشی مثلا کارخونه سیمان و مترو اینا، مثلا بچه مدرسه‌ای بودم اندازه یه آدم بالغ پول در می آوردم. یعنی مثلا جزو اول نفری بودم که تو مدرسه موبایل داشتم و فلان، ولی عاشق انیمیشن بودم. یه جایی گذاشتم کنار، هر موقع کم می آوردم میرفتم مثلا یکم از بابام پروژه میگرفتم انجام میدادم، دوباره برمیگشتم به انیمیشن و از همونجا هورخش شروع شد. بچه‌ها می اومدن، مثلا بچه‌هایی که تو مدرسه بودن و تو دانشگاه بعدش می اومدن تو اتاق، همون اتاق
ما میشستیم کار میکردیم، من قانون داشتم فلان ساعت باید بیاین فلان ساعت باید برین، چون دیسیپلین برای من خیلی مهمه. انیمیشن کار نیمه صنعتی نیمه هنریه. خیلی بچه‌هایی که بعدن حالا الان اسم مثلا مهرداد ایسفندی جز اون کسایی بود که تو اون دوران الانشون در دیزنی آرت دیرکتور، در اون دوران میومد اونجا و ما با هم انیمیشن کوتاه کار میکردیم. خیلی آدمای سرشناس. و بعد این تبدیل شد به یک زیرزمینی در خانه مادربزرگ یکی از بچه‌ها، بعد اجاره یه اتاق از یه دفتر. بعد 3-4 سال که اینجوری پیش میرفت و خب ما هیچ پروژه‌ای نداشتیم، هیچکی به ما اعتماد نمی‌کرد، کارهای کوچیک تلویزیونی از تهیه کننده تلویزیون در حد مثلا یه لوگو اینور اونور کنم یا یه زیرنویس بسازم، در این حد. دانشگاه یکی از بچه‌ها که زنجانی بود به من گفتش که صدا و سیمای زنجان، مرکز صدا و سیمای زنجان تازه تأسیس شده و اینا اصلا نمیدونن انیمیشن چی هست. اگر ما بریم اونجا میخوبه کوبیم قطعاً تمام کارهای انیمیشنش رو میگیریم. من یه دونه خط موبایل داشتم، این 912 بود، موقع گرون بود، 1,000,000 تومان بود. 1,000,000 تومان خیلی پول بود. اینو فروختم، رفتم زنجان. اصلا زنجان من تا حالا ندیده بودم، اصلا نمی‌دونستم. یه دونه خونه گرفتم، از این خونه‌های سمندون هست که همینجور بزرگ، اونجا رو درست کردیم. یه سری بچه‌ها هم اونجا، بعد اعلامیه پخش کردم در همه جای زنجان که آقا من از تهران اومدم و میخوام مجانی بهتون انیمیشن یاد بدم. صف کشیده بودن مردم پشت، اصلا بعضی نمیدونستن انیمیشن چیه، فقط دیده بودن مجانی اومده بودن. من مثلا شاید بهت بگم تو مثلا چند روز با 200 نفر مصاحبه کردم، خیلی زیاد. بعد یه سری که یکم توجیه تر بودن، یه 10-15 نفر رو انتخاب کردم و به اینا شروع کردم مجانی انیمیشن یاد دادن در زنجان. مثلا 2-3 تا کامپیوتر هم در حدی که توانمون بود اونجا گذاشتیم و من دانشجو بودم. مثلا شنبه میرفتم دانشگاه، شب میومدم، صبح 4 صبح بلند میشدم میرفتم سوار قطار میشدم میرفتم زنجان، 8 صبح کارش استارت میزدم. او دانشگاهت هم تازه زنجان نبود؟ نه دانشگاه تهران بود. بعد 6 بعد از ظهر جمع میکردم، دوباره سوار قطار میشدم برمیگشتم میرفتم تهران، دوباره فرداش میرفتم دانشگاه. یه روز زمین میرفتم صبح میرفتم زنجان، شب میومدم. ببین یه انرژی عجیب غریبی که اصلا الان از خودم خدای این انرژی کجا میومد؟ اصلا چی باعث میشد که من و تو اون مسیر رفت و آمدایی که اتفاق میافتاد، مثلا یه اتفاقایی میافتاد و خیلی مثلا یه حدود 2 سالی من حدوداً اینجوری هی رفتم اومدم و هی رفتیم صدا و سیمای زنجان و هیچ کاری هم به ما ندادن، واقعا هیچ کاری هم به ما ندادن و من دست از پا درازتر برگشتم، دوباره یه مدت نقشه کشی کردم که بدهی‌ها رو بدم ولی ناامید نشدم، یعنی گفتم من این کارو ادامه میدم. بعد رفتم شریک شدم با چند تا برنامه‌ساز تلویزیونی که سنشون خیلی از من بالاتر بود. من تو هزینه‌ها با اینا شریک بودم ولی تو در واقع درآمد دستیاراشون بودم. ولی همین که میدیدم داره مثلا یه جایی هست دوست داشتم. یه دفتر داشتیم، نصف دفتری رو گرفته بودیم، یه پاسیو داشت. این پاسیو شده بود انباری یه سری از اونایی که دفتر رو باشون شریک شده بودیم و این پاسیوش سهم ما بود. من با اون شرکام صحبت کردم، من میتونم اینجا استودیو انیمیشن کنم. گفت آخه چه جوری و اینا. گفتم من یه انیمیشن کوتاه میخوام راجع به آرش کمانگیر بسازم از اول. آره. و 2 تا میز نور رو اینا گفتم بکن. من یه پارچه اونجا نصب کردم، پاسیو باز و 2 تا میز نور گذاشتم، کامپیوتر گذاشتم و بچه‌ها رو پیدا کردم دیگه. 3-4 نفر رو پیدا کردم. اون بچه‌ای که زنجان پرورش داده بودی به کار نمیومدن؟ اونا نه، اونا آخه میدونی یه اتفاقی تو زنجان افتاد که کنسل کردم. اونم این بود که من یه روز میرفتم دانشگاه، یه روز میومدم زنجان، یه روز از زنجان برگشتم تهران، شب خوابیدم، نمیدونم دلشوره گرفتم، صبح نرفتم دانشگاه، دوباره صبح بلند شدم رفتم زنجان. خب بعد رفتم اونجا دیدم که در رو وا کردم، دیدم دروازه مردم میان و میرن و اینا تو ساختمونه. حالا از اتفاقی که خیلی ازش گذشته میگم دیگه. بعد رفتم تو دیدم که شلوغ تو حیاط و یکی داره آش میپزه و یکی داره لباس نگو اونا یه بخشیشون که من کلید بهشون داده بودم قبل روزایی که من نبودم اونجا برن تمریناشون رو انجام بدن، اینجا رو کردن بازارچه خیریه و دارن از اون مکانی که من اجاره کردم بهره برداریای دیگه میکنن. همون روز دعوام شد، کار داشت به درگیری فیزیکی هم میکشید و اینا دیگه. من اومدم، یعنی هر چی داشتم گذاشتم اومدم. نه هیچ اتفاقی اونجا نیفتاد، فقط یک دوست فقط خوب اعتمادت آسیب دید، دلت هم شکست. آره خیلی من حتی ببین نرفتم چیز میزام اونجا بیارم، یعنی اینقدر چون اگه میرفتم ممکن بود اتفاقای بدی برام بیفته، چون درگیر شد. بعد تو همون پاسیوه اتفاقات خیلی خوبی افتاد. چند تا
از بچهای خیلی حرفه‌ای که الان هم هر کدوم اونا بس خودشون قولایی ان تو کار خودشون اومدن و ما اونجا با هم شروع کردیم یاد گرفتن. میشه گفت اولین میشه گفت اولین انیمیشن‌های دو بعدی دیجیتال ما اونجا با تبلت‌های جنیوس، قلماش انقدر بود خیلی سنگین بود 2 تا باتری می‌خورد. شروع کردیم کار کردن، یه انیمیشن ساختیم آرش کمانگیر هم به اسم حماسه تیرگان که خیلی هم بد شد. یعنی من کلی کار بد دارم، یعنی کارهای بدی که فقط تو کمد گذاشتم و هیچ کی ندیده. چون به قول چاک جونز که تو طراحی اینو میگه شما تو ذهن هر طراحی هزاران طرح بده. شما باید انقدر بکشین تا این طرحهای بد بیاد بیرون و اینا رو بریزین دور و برسید به اون ته لیست، به اون طرحهای خوب. و کلی این فیلم‌های بد دارم. روی ظرف رو خالی کنی برسید به مغزش. دقیقاً. ولی این تیم شکل گرفت واقعا. یعنی اونجا تیم انیمیشن جدی شکل گرفت. هنوز تو انیمیشن کسی به ما کار نمیداد. یعنی ما هیچ کاری نداشتیم. دانشگاه تمام شده بود دیگه. نه همچنان دانشجو بودم. رفتیم یه دفتری گرفتیم دوباره با یکی دیگه شریک شدیم، هی شرکا می اومدن دیگه. در الهیه پول مثلا ماهی 2 میلیون اون موقع پول اجاره میدادیم. من کسی بهم کار نمیداد، گفتم خدایا چیکار کنم چیکار نکنم. افتادم تو کار چاپ رفتم استانداری، یه رابطه کانالی زدم اونجا، کل کارهای چاپ استانداری تهران رو گرفتم. اصلا نمیدونستم چاپ یعنی چی. گرفتم و این کارهای چاپ ما چاپخونه داشتی؟ نه چاپخونه آشنا داشتی؟ کردم فقط برای انیمیشن، برای اینکه بتونم سهممو بدم، چون اونا برنامه ساز بودن کلی پروژه داشتم، من هیچ پروژه نداشتم، نمیتونستم سهم بدم، سهمم تو دفتر نمیتونستم به بچه‌ام پول بدم، اونا چون تیم من بودن و من میرفتم کار چاپ میکردم. یه دونه پراید داشتیم توشو مثلا تا خرخره پر کاغذ میکردیم میآوردین. به کارهای دیگه هم نوک میزدی به قول معروف بتونی اینو زنده نگه دارم. آره و جواب داد به هر ما پول اون کار کلی سال تونستم. چند سال طول کشید تا اینکه اورخش خودش بتونه هزینه خودش رو تامین کنه؟ 10 سال شاید. شوخی تا 10 سال من نه که نبودا پروژه بود، یه پروژه می اومد مثلا یه مدت ما زدیم تو کار میوزیک ویدیو ساختن، اولین میوزیک ویدیوهای انیمیشنی که آخه اونا هم که شاهکار بود همه. آره ولی خب پول خیلی زیادی نبود، خیلی پول ولی اون موقع هورخش هویت پیدا کرده بود، یعنی من میشناختم ولی به ما کسی پروژه نمیدادن. بابا من اولین ویدیوهایی که از شما دیدم روی ویمیو قشنگ برای فکر کنم مثلا 89 90 اون تایماست. آره میگم قشنگ اینطوری شوکه شده بودم که آخه مگه میشه ما با این کیفیت انیمیشن تو ایران. ولی بازم کسی به اون پروژه نمیداد. ما باورت میشه من یه تصویر دیگه ای تو ذهنم بود همیشه ازش. همه این تصویر رو داشتن. ببین من کار چاپ میکردم، کار نقاش دیواری میکردم، بچه‌ها هم میکردم، بعد کارهای کوچولو از تلویزیون میگرفتیم خیلی ارزون، میوزیک ویدیو میساختیم. ببین میوزیک ویدیو انیمیشن واقعا نسبت به اون چیزی که ارزش داشت ما پول نمیگرفتیم، برای اینکه یارو یه دوربین برمی داشت با 4 عوامل میرفت یه میوزیک ویدیویی میساخت، ولی برای انیمیشن کلی بعد ثبت میکرد، 6 ماه بعد ثبت میکرد، کلی بعد هزینه میکرد که این هزینه ها واقعا پاسخگوی کار انیمیشن نبود، ولی ما میساختیم چون ناچار بودیم بسازیم. میوزیک ویدیو ساختن کار زیرزمینی بود، خطر داشت، دور رو انیمیشن هم مگه میمدن گیر میدادن. بله ما اصلا اسممون هم نمیزدیم. واقعا داری میگی؟ آره اصلا ببین مواردی هست که اون سالها کسایی که امروز هنوز دارن میوزیک ویدیو کار میکنن چون ما اسممون رو نمیزدیم رو میوزیک ویدیوامون، نمونه کارهای ما رو میبردن اینور اونور به عنوان نمونه کارهای خودشون نشون میدادن. بعد کارگردان موزیک ویدیو بود، حالا یه چیز انیمیشن نابم پیدا کرد میگن کار منه، خب یا حتی هنوز کارگردانم نشده بود و ما اینا رو میشنیدیم گوشه کنار. بعضا میرفتن سراغ مثلا رفقای همینایی که ما براشون میوزیک ویدیو میساختیم و اونا میدونستن کی ساخته. افتخار میکنم که ما بازار انیمیشن رو بزرگ کردیم، یعنی یه چیزی به اسم انیمیشن میوزیک ویدیو به صورت انیمیشن اومد که بعدن خیلی خواننده های مختلف بهش اقبال نشون دادن و کار کردن و بچهای زیادی اومدن انیمیشن کار کردن تو حوزه میوزیک ویدیو. ولی خب ما چون ناچار بودیم و پول در می آوردیم این کارو کردیم. الان چرا دیگه انجام نمیدید؟ خب دقیقاً به همون دلیلی که هم نه پول خیلی زیادی توش هست، همین که مارکت بین‌الملل چی؟ تک و توک، همین که دیگه وقتشو نداریم. یعنی بیشتر ما الان متمرکز رو کارهای سینما یا سریال هستیم. لحاظ اقتصاد اونور بهتر نی؟ میوزیک ویدیو؟ آره. چرا شما اگر مثلا با یه بنده مثلا رو رکورد لیبل‌های خیلی بزرگ وصل بشین که برای ما تا حالا اتفاق نیافتاده، چرا خیلی بهتره. یکی دو مورد بوده مثلا ایجنت خاصی چیزی ایجنت خاصی داشت.
ما اون بازاری که توش هستیم این بازار نیست. آها نمیخوای پس آره اصلا تمرکزت هم از این ور برداشته بشه. دقیقاً، چون به هر حال شما دنباله‌رو تألیف خودت نیستی، دنباله‌رو تعریف اون موزیسیانی، اون موسیقی. و من اینو برای کوتاه مدت برای تجربه دوست داشتم، ولی برای بلند مدت دوست ندارم. دیگه تهش میشی کریس کانینگهامی که برای مادونا شاهکار میسازه ولی خب چند نفر در واقع تألیف کریس کانینگهام اونجا میبینن، همه میگن میوزیک ویدیو مادوناست. البته اونا هم کانینگهام که داری میگی، اون ویدئویی که برای بیورک ربات ساخته بود و اینا رو خاطرت هست دیگه که چیکار کرد. اصلا تکنولوژی دستش، یعنی فکر می‌کنم از لحاظ امکانات هم غیر قابل قیاسه. غیر قابل قیاسه. هزینه‌ای ببین نمی‌کنن اونقدر هزینه. آخرش هم که اینه طرف میاد میگه آقا این میوزیک ویدیو منه، تو اصلا کاری نیستی، تو اپراتور منی. این جمله‌ای بود که من عیناً شنیدم و خیلی دل منو شکست تو این صنعت و گفتم خب این که دغدغه من نیست، من دیگه نمی‌کنم. به خاطر همین 2 تا میوزیک ویدیو که بعداً ساختم، به اون عزیزانی که براشون میوزیک ویدیو میساختم گفتم من حتی بهتون نمیگم میخوام چیکار کنم. یعنی شما موسیقی به من میدی، میری و میای کارو میبینی، چون من تألیف خودم باید بذارم اونجا. و این کارم کردم. این 2 تا آجز و 2 تا آخریا این کار. ولی یه دوره‌ای بود که دوره خوبی بود. ما بازخورد مخاطب مثلا میلیونی میدیدیم که چه جوری دارن کارامونو میدیدن و از این بابت من همیشه خدا رو شکر میکنم. بعد از اون دورانی که خب خیلی دوران سختی بود و بوده 10 دهه همینجوری میگذشت و ما آخرین داستانو به قول فرانسوی دوسیه‌شو گرفته بودیم دستمون، میرفتیم اینور میرفتیم اونور، همه میگفتن نه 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 نه. بالاخره یه جایی ما تونستیم تهیه کننده پیدا بکنیم که یک سرمایه‌ای رو بیاره برای این کار و اونجا جایی بود که خب ما اون آروم آروم داشتش اتفاق میافتاد. من یعنی مثلا هی پروژه‌های پراکنده انجام میدادی، پولش میومد تو این. یه جای تیممو جمع کردم وقتی حسابی نشنیدم. من حتی تو مدیریت مختلف برای یک سازمان یا برای یک ارگان مثلا تو 3 تا مدیریتش میرفتم پروژه رو پرزنت می‌کردم. با این آدمای مختلف میرفتم میومدن و من هی میرفتم تا میشیدم مثلا فلانجا حوزه هنری مدیرش عوض شده، قبلا نشنیده بودی مدیر جدید اومد، دوباره بریم رو میرفت تست کنیم ببینیم میشه یا نه. دقیقاً. و بازم نمیشنیدم. حتی انسی ما رو پرزنت کرده بود و بازم من نمیشنیدم. یعنی کسی اعتماد نمیکرد و نهای خیلی ناجوری هم خیلی بعضی موقعات شدید و لحن نمیشنیدم. و چرا مدل ارائهتون، پرزنت کردنتون مورد داشت؟ نه، به من میگفتن تو فکر کردی کی هستی که مثلا بخوای همچین پروژه بزرگی درست کنی؟ مگه باید حتما کسی خاصی آدم باشه که من کاری هیچ رزومه بکنه؟ نداشتم، کارای کوچیک کرده بودم، سینمایی نساخته بودم، هیچ کی منو نمیشناخت. یه دفعه طرف میدید یه جوون 20 ساله نشسته جلوش میگه من میخوام سینمایی راجع به شاهنامه بسازم، ادای دین کنم به شاهنامه. خب بهش برمیخورد دیگه. خب معمولا آدمای دلگنده این مدلی هم خروجی‌های مهم و تاثیرگذار تاریخو انجام دادن. خب اونایی که اونور میز میشستن خیلی به این اعتقاد نداشتن. واقعا من این جمله رو که تو فکر کردی کی هستی که ما بخوایم به تو این منابع رو بدیم برای همچین کاری، من خیلی این جمله رو بارها و بارها شنیدم. و نکته جالب میدونی چیه؟ الان تا اینو میگی من یاد تارانتینو افتادم، چون تارانتینو هم قشنگ این مدلی بود دیگه. راه ورودش به سینما رو فکر میکرد با فیلمنامه نویسیه. بعد از اون دسته آدم بچه پرروهایی هم بود که گفته بود غلط میکنید دست ببرید تو فیلمنامه، من باید خودم باشم، فلان باشه، بیسار باشه. بعد دیده بود از یک جایی به بعد حتی فیلمنامه‌ای هم که مینویسه کارگردانای دیگه میسازن نمیتونن اون چیزی که تو ذهنش بوده، گفته بوده فقط من خودم باید بسازم. دیگه به استودیو این حرفو زده بوده. یا مثلا کوبریک با اینکه سن و سالی نداشته بعد از اسپارتاکوس گفته بوده دیگه فیلمنامه‌های اورجینال هم باید بسازم. یعنی چی این آشغالای بقیه رو میدید من بسازم؟ دقیقاً اون همون آتش تألیفه که من دارم میبینم که اینا وقتی الان نگاه میکنی میبینی تاریخ سینما رو دوششونه، کلی دستاوردهای مختلف توی قصه پردازی، ژانری، آدمای مهم تاریخ سینما هن دیگه. تک تکشون اون بچه پرروهایی بودن که با نشنیدن دلسرد نشدن، حتی لازم شده کشورشو طرف رفته عوض کرده، خونه زندگیشو برده یک جای دیگه برای اینکه بتونه آزادی عمل بیشتری داشته باشه تو فیلم سازیش. بله. بر منم اینجوری بود. یعنی من بچه‌ها رو یه جا جمع کردم،
چون یه جلسه‌ای رفتم در مرکز سینمای مستند و تجربی که متولی انیمیشن بود و بخشی از اساتید انیمیشن قرار بود که تو اون شورا باشن. من گفتم حتما اینا اوکی میکنن، چون من تریلر ازش ساخته بودم با کوالیتی خیلی بالا که همه چیتون که اصلا یه لطف دارید و خودمون بهش خیلی افتخار میکردیم و این تریلره پشت در اتاق من نشسته بودم و هی پلی میشد، یعنی انگار اینا باورشون نمیشد که یه همچین چیزی ساخته شده و این کیه مثلا اومده. و من وقتی رفتم تو اتاق اینا اصلا هنگ بودم، من گفتم تو کی هست اصلا، بگو اینا اصلا کجا اومدی چیکار کردی فلان، که من توضیح دادم و بعد چنان اینا کوبیدن منو توی اون جلسه. البته بعد از اینکه آخرین داستان ساخته شد و دیدنش همشون اومدن از من عذرخواهی کردن، همشون، حتی حلالیت طلبیدن. چه فایده؟ آره چه فایده. ولی من بعد از اون جلسه که اومدم بیرون گفتم که تو خود جلسه البته بهشون گفتم من این فیلمو میسازم، چه با شما چه بی شما، ولی شما حسرت میخورین چرا مؤسستون تو این فیلم نبود و این اتفاق هم افتاد. شریک من نیست. آره و من برگشتم دفتر شیرینی خریدم، بچه‌ها خوشحال شدن، فکر کردم ما بودجه رو گرفتیم و اینا. گفتم بچه‌ها بودجه نگرفتیم، این شیرینی استارت پروژه است. گفتن چه جوری؟ گفتم من استارت میزنم با هیچ چی. هر کی میخواد پروژه اصلی ما از فردا آخرین داستانه، هر کی میخواد بسم الله، هر کی نمیخواد خداحافظ. و همینجوری من زدم به سیم آخر میوزیک ویدیو میساختم، پولش میبردم اینور. بعد رفتم تو حوزه گیم، برای شرکت‌های گیم سازی آرت تولید میکردم، پولش میبردم اینور. بعد سرمایه کوچولو از یکی گرفتم آوردم پس دادم تا سال 93 94 همینجوری کشیدم جلو تا تهیه کننده پیدا کردم. دیگه اون تهیه کننده که اومد 2 سال متمرکز وایسادیم و اینو تمامش کردیم. و الان بعد از اون، چون ما از اون سال 93 به این طرف هم دائم در بازارهای بین‌المللی حضور داشتیم، تونستیم بگیم آقا ما میتونیم و به ما پروژه بدین، ما تو پروژه‌هاتون مشارکت میکنیم. و ما الان هورخش میشه گفتش که بزرگترین شرکت خصوصی میشه این ادعا رو داشت، در واقع نون بازوشو میخوره. ما بخشی از پروژه خودمونه که تامین سرمایه میکنیم از جهات به شکل‌های مختلف برای پروژه خودمون و پروژه‌های مشترکی که به صورت کوپروداکشن یا سرویس عمدتاً از اروپا داریم. سینمایی و سریال. بیشتر سینمایی. چرا تبلیغات نه؟ خب باز اونم یه مارکت دیگه است، یعنی نمیخواستید خودتون؟ یه جهان دیگه که ما توش نیستیم. نه میدونی من بلدش نیستم. پولش فکر میکنم خیلی بیشتر از آره بدم نمیاد، ولی من بلدش من اون بازاره رو بلد نیستم. چون میدونید 10 سال وقت صرف کردیم این بازار کار سینمایی و سریال تو این اشلی که داریم کار میکنیم در واقع مستقله دیگه. ما یه سینمای مستقل داریم در انیمیشن که بخش عمده‌ای از سینمای اروپا، سینمای در واقع شرق آسیا یا هر چیزی که داره غیر از اون چارچوب دیزنی و ژاپن اتفاق میفته رو بهش میگن سینمای مستقل. تونستیم به این بازار راه پیدا بکنیم و خب بچه‌ها هم تو این پروژه ها به قول معروف همکاری میکنن دیگه، بعضی اون پروژه ها بعضی پروژه خودمون. فکر میکنی چرا بچه‌ها کارهای بین‌المللی که بعداً تو رزومه‌شون بخواد قرار بگیره، چه حالا بخوام برن شرکت داخلی دیگه ای، چه بخوان درخواست بدن مهاجرت کنن برن استودیوهای بزرگتر خارج از ایران، خب پروژه بین‌المللی فلان سریال شناخته شده یا سینمایی شناخته شده خیلی میتونه برش براشون داشته باشه. فکر می‌کنی چه چیزی داره پروژه‌های داخلی خود هورخش که دعوا سر اینه که ما پروژه‌های داخلی رو انجام بدیم به جای اینکه پروژه‌های بین‌المللی رو درگیر کنیم خودمون رو؟ ببین من فکر کنم همون مسئله چرایی است دیگه، چون ما یه کار گروهی داریم انجام میدیم و همه یا متخصصن یا آرتیستن. ببین مثلا دیدید یه آدمی یه کار کارمندی انجام میده، کار رو دوست نداره با اینکه شاید پول خوبی هم در بیاره، یعنی که اون معنا رو نمیتونه تو کار خودش پیدا کنه. تو یه کار داخلی که خود ما انجام میدیم، پیدا کردن اون معناه برای تیم راحت‌تره. به چند دلیل اولش خب معنا رو براشون ایجاد می‌کنی یا خودشون پیدا می‌کنن؟ من ایجاد میکنم، چون منو پیدا میکنن. ما جلسات منظم تو شرکت داریم، با بچه‌ها حرف میزنیم، اصلا بچه‌ها میان صحبت میکنن راجع به فیلمنامه. کل تیم که دیگه درگیر نمیشه. چه جلسات عمومی میذاریم اصلا. نه بابا. من میگم آقا اصلا چرا دارم این کارو میکنم، اصلا دغدغه‌ام چیه دارم این فیلمو میسازم. بعد بچه‌ها خب مثلا یه موقع از بیشتر میخوان صحبت کنن، یکیشون دو تاشون میاد دسترسی به من دارن و ما راجع به اون معنا، راجع به اون هدف پس کاملا درگیر میشن پروژه. آره خیلی حرفه‌ای و خیلی عمیق حرف میزنیم
تفاوتی هم نداره کارآموزی باشه که چند ماه به شرکت ما اضافه شده یا سوپروایزری که چند ساله داره کار میکنه و من خیلی بیشتر اونو پیدا میکنم. ضمن اینکه خب ما راجع به تاریخ میسازیم، بیشتر کاری که انجام دادیم راجع به تاریخه و اینا باز بچه‌ها رو بیشتر بهشون انگیزه میده که بیان توی این قصه. خب تا کاری که خب یه فرهنگ دیگه‌ای داره میاد، از یه ساختار دیگه‌ای داره میاد، شاید پیدا کردن اون معناه براشون یه مقداری مشکل تر باشه. مسئله زبان هست، مسئله فرهنگ هست و بیشتر به مثابه یه کار سفارشی رو ببینن. من خودم همیشه حس می‌کردم که شاید بچه‌ها بیشتر دوست داشته باشن پروژه خارجی‌ها رو انجام بدن، ولی واقعا برعکسه، همه بیشتر دوست دارن پروژه داخلی‌ها رو انجام بدن. به صورت تیمی کمک میکنی که اون احساس معنایی که اون پروژه برای شخص خودتو داره، اصلا چرایی شکل‌گیری و چرایی این که اهمیت داره روی این موضوع کار کردن رو به بقیه تیم انتقال بدی. دقیقاً. ببین ریچارد ویلیامز استاد بزرگ انیمیشن یه جمله‌ای داره، میگه شما میخوای پیران قبیله رو، این بچه‌ای که تو انیمیشن دارن کار میکنن رو تشبیه میکنه به پیران قبیله، به بزرگانی که هر کدومشون برای خودشون استادن تو کار خودشون. چون انیمیشن یه هنر نیست، هنرهای مختلفی هستن که کنار هم جمع میشن، یکی صداگذاره، یکی تدوینگر، یکی کامپوزیتور، یکی بک‌گراند آرتیست، یکی انیماتور. میخوای اینا رو دور هم جمع کنی دور آتیش. باید حرف ارزشمندی برای زدن داشته باشی. من به یک ایده میرسم، به یک سناریویی میرسم، اون حرفه باید انقدر ارزشمند باشه که چون فقط پول نیست که من بگم خب من حقوق شما رو میدم شما برو بشین کار کن. یه آرتیست براش چیزای دیگه ای هم مهمه، اون داره وقتشو میذاره، عمرشو میذاره، باید بدونه برای چی داره این کارو میکنه. من تلاش میکنم حداقل اون چیزی که از ذهن خودم میگذره رو بهش منتقل کنم. اینطوریه که همراهی بیشتر میشه. مثلا اون پروژه‌ای که همراهی بیشتر میشه چه باب منظورت؟ مشارکتی که توی تولید پروژه داره، خروجی ها از یک جنس دیگه ای میشه. میدونی منظورم چیه؟ کیفی میره بالا. هم کیفی میره بالا. ببین مثلا یه جایی هست من یه چیزی رو تایید میکنم به نظرم خوبه، یکی از بچه‌ها که خب اصلا تو اون لاینم نیست یا مثلا سوپروایزر هم نیست، اینو دیده میاد به من میگه اشکان فلان کارو تایید کردی، فلان پلان تایید شد ولی به نظر من خوب نیست، بیا درستش کنیم. خب تو باید دل بسوزونی برای یه کاری که بیا این وقتو بذاری، بیا این کوپنو خرج کنی، مال خودت هم مال خودت بدونی، میدونی. و اینکه آقا به هر حال پروژه است و پروژه‌ای که ما کار میکنیم پروژه‌ای نیست که خیلی ساپورت های آنچنانی داشته باشه. یه جایی مثلا به لحاظ مالی ما فراز و نشیب داریم، اون معنای نگرش میداره، واسه چی من دارم کار میکنم، برای چی من این ماه حقوقمو نگرفتم دارم کار میکنم. یه چیزی فراتر از یک پروژه است، یک کار روتینه، یک چیز دیگه ای منو بلندم میکنه، با مشکلاتی که دارم میبره سر اون میز، 8 ساعت 9 ساعت منو میشونه اونجا برام میگردونه. من احساس میکنم تو هر فعالیتی باید این وجود داشته باشه که اون واقعاً به قول معروف کار در بیاد. یه اشاره ریزی داشتی بخشای مختلف انیمیشن، بیا یه ذره دقیق‌تر بشیم روش، چون ممکنه کسایی که دارن ما رو میبینن یا میشنون با این صنعت آشنایی نداشته باشن و یکی از مهمترین صنایع خلاق محسوب میشه دیگه. و همونطور که گفتی هم یه بخش تخصصی جدی داره، هم یه بخش هنری خیلی جدی داره. دست منو بگی از محله صفر ایده خلق میشه، ایده شکل میگیره، بعد چه اتفاقی میفته، بعد چی میشه. تو خیلی مفصله، یعنی مفصل راحتی نمیشه گفت، نمیشه چیز کرد، ولی من سعی میکنم یکم خلاصه تر بگم. قدم به قدم دستمون رو بگی ببر جلو. دقیقاً از همونطور که اشاره کردی یک ایده است. حالا من یک مدل یک انیمیشن سینمایی رو میگم. تکنیک هم خیلی تعیین کننده است. ما انیمیشن 3 بعدی داریم که امروز بیشتر در صنعت انیمیشن دارن دیده میشن. وقتی ایده میاد تکنیک هم میاد همراهش یا نه؟ تکنیک یه موقعی آره یه موقعی نه. یا مثلا ایده میاد کاملا توسعه پیدا میکنه، پلات اولیش نوشته میشه، درفت اول سناریو نوشته میشه، بعد میرید سمت اینکه تصمیم بگیرید سناریو رو روی چه تکنیکی بسازید. بستگی داره. اگر من بخوام باشم من از اول میبینمش، وقتی میبینمش با همون تصویری که میبینمش ادامه میدم. ممکنه تاثیر داره توی مدل سناریو نویسی؟ قطعا تاثیر داره، برای من تاثیر داره.
و اون ایده بعد میاد خیلی شبیه سینماست، میاد سناریو میشه. تو ایده اولیه این که بدونی تکنیک چیه تاثیرگذاره. تکنیک ها دارن میان چارچوب گذاری میکنن ایده رو، ممکنه مثلا لحاظ قصه پردازی حتی دچار محدودیت کنن تو رو. نه محدودیت نمیشه بهش گفت، محدودیت میشه بهش گفت نحوه روایت. نحوه روایت متفاوت. اولا که من اینو بهت بگم که در انیمیشن شما هر کاری میتونید بکنی. همه چیز بستگی به بودجه و زمان بندی داره. یعنی انیمیشن مثل لایو اکشن، امروز البته با وی اف ایکس با لایو اکشن هم هر کاری میتونی بکنی، ولی خب محدودیتاش به اون شکل نیست. هیچ محدودیتی شما نداری. میدونی موضوع اینه که شما وقتی یک کار 3D داری کار میکنیم که 3D CGI با یک کار در واقع استاپ موشن، با یک کار در واقع 2D فریم بای فریم، اینا به لحاظ تصویری ماهیت‌های متفاوتی به شما میدن. خب یعنی هر کدومشون تیست خودشونو دارن و شما برای اینکه بخوای یه قصه‌ای رو تعریف بکنی با اون تیسته اون وقت باید تعریفش بکنی. محدودیت اسمش نیست، اسمش نحوه در واقع تعریف اون قصه است. میدونی چرا تو این بخش انقدر دارم متو خشخش میذارم؟ به خاطر اینکه مثلا تو ذهن من این مدلیه، قصه پردازی انیمیشن های آسیای شرقی که از جنس انیمه مثلا هستن، خلاقیت تو خود دل قصه یک جایگاهی داره، یا طراحی شخصیت ها یا دنیای فانتزی یک دنیای دیگه ایه که تو توش میتونی تلخی ببینی، ترس ببینی، هیجان ببینی، قهرمان ببینی. از اون ور یهویی همینو میبری تو مثلا پیکسار، میبینی یهویی همه چی عوض میشه. ببین این ربطی به تکنیک نداره، این بیشتر مکتبه و تألیفه. یعنی تألیف و مکتب با تکنیک متفاوتن. مثلا ما تو انیمه، صنعت انیمیشن سه‌بعدی داریم که کاملا سه‌بعدی دارن ساخته میشن. در مکتب دیزنی انیمیشن‌های 2 بعدی داشتیم، هنوزم داریم. در مکتب گابلن که در فرانسه است، اونجا هم 3 بعدی داریم هم 2 بعدی داریم، ولی خب بیشتر 2 بعدی داریم. ربطی به تکنیک نداره. ببین شما مثلا نقاشی میمونین که میخوان یه تصویری رو نقاشی بکنین، واقعا این تکنیک اینجا تاثیرگذاره. شما یه موقعی هست با پاستل کار میکنید، شما یه موقعی هست با آکریلیک کار میکنید، یه موقعی هست با رنگ روغن کار میکنید. ماهیتی که به شما میده حتی اگر روی یک سوژه مشترک کار بکنید متفاوت، چون شما آدم متفاوتی هستید و با تکنیک متفاوتی کار میکنید. به خاطر همین اون تکنیک میتونه تاثیر بذاره روی سناریوی شما، روی جوری که میبینید قصه رو میتونید تعریفش بکنید. امیدوارم تونسته باشم. آره الان که گفتی آره. یه ذره برام نشست دقیقا. که این ربطی به این که مثلا چه میدونم ما میخوایم استایل انیمه آسیای شرقی تولید کنیم برای همین ایده های فلان رو بیاریم نی. دقیقاً. یه مکتبیه، طرفدارای خاص خودش رو داره، احتمالاً مخاطب خاص خودش رو داره، تولید کننده های طرفدار اون مکتب هم داره که اون مسیر رو برای خودشون انتخاب میکنن و پیش میبرن. و اونا هم بیشتر دوست دارن مثلا در انیمه 2 بعدی ببینن، بیشتر مخاطباشون اینو میخوان. به این ترتیب تکنیک میتونه تأثیر بذاره توی سناریو. ایده اولیه میاد میره سمت سناریو و چند تا درافت مینویسی شخص خودت؟ ببین یه اتفاقی که قبل سناریو میفته وقتی این پایلت اولیه رو ما داریم، شروع میکنیم اصطلاحاً یه مرحله‌ای به اسم دیولپمنت که اون مرحله موقعی خیلی طول میکشه. یعنی شاید مثلا 5 سال 6 سال خیلی طول میکشه. استوری دیولپمنتتون؟ نه، دیولپمنت کل پروژه. حتی قبل از اینکه استوری رو بخوایم دیولپ کنیم اون مرحله دیولپمنت شروع می‌کنیم. چیکار می‌کنیم؟ میایم کاراکترها رو دیزاین می‌کنیم، استایل بصری، ویژوال استایل رو قبل اینکه داستان رو کامل بکنی کاراکترها دیزاین‌های اولیه. نه بابا. آره دیزاین‌های اولیه است. 3 تا احتمالاً 3 تا در واقع یه دیولپ، حتی مثلا یه دمو مثلا 1 دقیقه‌ای 2 دقیقه‌ای می‌سازیم ازش تا ببینیم که این چیه. این برای اینه که برید بتونید جریان مالیه رو براش پیدا کنی. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که ممکنه کوپرودیوسرایی به پروژه ملحق بشن که اونا روی سناریو نظر داشته باشن یا بخوان مشارکت بکنن. و اگر شما سناریو رو بسته باشی و پروندهش رو بسته باشی، این فرصت رو از اونا میگیری و در نتیجه این فرصت رو از فیلم میگیری.
برای خود من برای فیلم سوم اتفاق افتاد که کوپرودوسر آلمانی اومد و ما فیلمنامه رو مقطع نوشته بودیم و گفت نه. وقتی من گفتم خب ما حاضریم دوباره بازنویسی کنیم با هم، گفت آره و این فرصت به فیلم داده شد چون اونا خیلی هم من حرفه‌ای‌تر بودن و یه تیم آلمانی نویسنده اومدن رو شروع کردن کار کردن و کلی چیز من یاد گرفتم و اتفاقات جالبی افتاد. خیلی اتفاقات جالبی افتاد و مرتبط به تاریخ ایرانه باز پروژه سوم. یه جورایی به خاطر اون مرحله دیولپمنت خیلی طول میکشه. حتی تو پیکسار هم این هست. یعنی یه تیم 3-4 نفره هی میان دیولپ میکنن، سالی یه بار میان پیچ میکنن، یه سری فیدبک میگیرن از اون یه تیمی اونجا هستن که بهش میگن برین تراست، یه تیمی اونجا هستن که میان فیدبک میدن، دوباره اینا یه سال فرصت دارن دوباره برن اینو دیولپ کنن دوباره. یه موقعی مثلا تو دیولپمنت 6 سال 7 سال، یه موقعی هم هست میگن نه کلا کنسل پروژه بره کنار، یه موقعی هست میگن خب از اینجا به بعد گرین لایت میشه برای پیش تولید. وقتی پیش تولید و از اون مرحله دیولپمنت میگذره شما سناریو رو تکمیل میکنی. من بستگی به این داره که سناریوتون رو چجوری تکمیل میکنی؟ خودت باشی یا اونم باز تیمه؟ من میدونی چرا دارم میگم؟ من یه دوره گذروندم پیکسار با خان آکادمی به صورت مشترک کار کرده بودم و توی اون دوره دیدم که اونا اصلا یه دپارتمان قصه دارن و عجیب کار دارن میکنن، برای همین خروجی داستانیشون ببین یه چیز عجیبیه. شما از اون اونو داری، از اون جیبلیو داری که میازاکی اصلا فیلمنامه نمینویسه. اینو نمیدونستم. اصلا فیلمنامه نمینویسه، استوری بورد میکشه. از همون اول شروع میکنه استوری بورد کشیدن و فیلم وارد تولید میشه. دیالوگاشو چیکار میکنه پس؟ کنارش مینویسه. فیلم وارد تولید میشه و آدما دارن انیمیت میکنن و کسی نمیدونه تو سکانس بچه اتفاقی قراره بیفته. اینم یه شیوه است. میازاکی اینجوری کار میکنه و اونم شاهکاره. نمیشه گفت حتما اون شیوه درسته اونه. میدونی مهم اینه که شما اینو پیدا بکنید. من توی کارهایی که نوشتم از مشورت استفاده کردم، از دستیار استفاده کردم. کار سوم مشترک اصلا نوشتم. یعنی من طرحو نوشتم، دیولپش کردم، سناریو رو کسی دیگه نوشت، بعد بازنویسیاشو خودم انجام دادم و شده تا 8 بار 9 بار 10 بار بازنویسی اتفاق افتاده و بیشتری سعی می‌کنیم موازی با اون بخش طراحی شخصیت دیولپمنت هم داره پیش میره و بعدش که فیلمنامه لاک میشه دیگه میگیم فیلمنامه لاک شد، دیولپمنت هست، بعد میایم وارد پیش تولید میشیم. توی پیش تولید ممکنه شخصیت‌ها تغییر کنن نسبت به دیولپمنت، ممکنه دوباره از اول کار کنیم، ممکنه همه چی رو بریزیم دور، دوباره تمام ستا رو طراحی کنیم دوباره آره چون فیلمنامه تیم اولیه کوچولویی که دیولپمنت رو داره پیش میبره مثلا چند نفرن؟ مثلا 3 نفر. تمام تمرکزشون فول تایم روی این پروژه است. خیلی موقع آره. خیلی موقع مثلا 4 ماه میان 5 ماه میان کارهای انجام میدن، میرن پروژه دیگه دوباره برمیگردن. حالا بعد بحث مالیش اتفاق میفته دیگه، اونجا دنبال شرکا میگردیم، دنبال سرمایه‌گذار میگردیم، دنبال کوپرودوسرای دیگه میگردیم و بعد از اون اتفاق اینجوریه که خب پول اومد، بودجه اومد، تیم آماده است، استودیو آماده است، می‌خوایم بریم تو پیش تولید. کاراکترها دوباره بازنگری میشن، طراحی میشن، مفصل‌تر طراحی میشن، ستا دوباره طراحی میشن، در واقع محیط‌ها، فضاها طراحی میشن. من 2 بعدی رو میگم که حالا کار خودمونه، چون 3 بعدی باز یه فرآیند دیگه‌ای داره. بعد از اون یک مرحله استوری بورد ما داریم که با تصویر قصه رو تعریف میکنیم. بعد از اون مرحله انیماتیک داریم که اینا هم یه صدایی میگیم، یه موقعی میریم سراغ دوبله اصلی، یعنی واقعا دوبلش میکنیم. پریویز تور درست میکنی؟ یه مرحله عقب‌تر از پریویز دیگه میشه گفت بهش پریویز، ولی ما صداها رو میگیریم، یه موقع اصطلاحاً میگیم صدای شاهد، یعنی خودمون میگیم میذاریم رو استوری بورد. این استوری بورد رو یکم انیمیتش میکنیم، مثلا اکتای اصلی رو میذاریم میشه انیماتیک که خیلی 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 مرحله مهمیه. یعنی اونجا شما داری فیلمو میبینی، کل فیلمو با دیالوگاش داری میبینی، حتی موسیقی انتخاب میکنیم میذاریم روش از کارهای دیگه، کجا موسیقی باشه، کجا استاپ کنه. این تو مرحله پیش تولید اتفاق میفته. اینجا شریکای تجاری رو میتونی بیاری بس کنی به پروژه یا نه؟ اصلا باید اومده باشن تا اینجا. چون اینجا دیگه تیم بزرگ میشه، یه اتفاق دیگه اینطوری نیستش که مثلا یه نسخه اولیه‌ای که خروجیه ببری بخوای پرزنت کنی و نه اصلا نمیبینن وقتی یه کار انقدر نمیشه 2 ساعت استوری بورد ببینه. اینجا دیگه همه متقاعد شدن رو همون دیولپمنت که چی باید بیاد. اونو میبینی، ایراداشو میگیری. ممکنه دوباره بعد از اون برگردی دوباره به سناریو، دوباره بازنویسی کنی، دوباره
من تو این مرحله سناریو معمولاً با تدوینگرم هم قراردادو میبندم و وارد میشه تو مرحله سناریو، چون اون بخشه رو اون تدوین میکنه. یعنی اون انیماتیکه رو تدوینگرم تدوین میکنه، یعنی ما فیلمو داریم میبینیم اونجا. تدوینگر انیمیشن نه فرق نمیکنه. از نظر من خوبه که یه شناختی داشته باشه به انیمیشن، ولی تدوینگرا معمولاً معماران روایتن. کسی که معماری زمانبندی و این چیزا رو چی قصه درست وارد تعریف میشه، زمانبندی اتفاقات درسته یا نه. فرضاً به حضور شما که حالا تدوینگره میاد این انیماتیکر تدوین میکنه، ما ببینیم خب این الان چیزیه که دوباره باید لاکش کنیم، دوباره قفلش کنیم، چون هر چی تغییر کنه کلی کار دوباره باید انجام بشه برای تغییرش. بعد مرحله شروع میشه به اسم لی‌آوت. توی لی‌آوت بنا مدیران فیلمبرداری انیمیشن ها. یعنی ستا رو تعریف میکنن، هر چیزی باید کجا باشه، اندازش چقدر باشه، کاراکترها باید کجا باشن، کجا برن، ارتباطاتشون با هم چجوریه، همه اینا رو قاب به قاب، رنگ چجوریه، نور از کجا میاد، در واقع خاکستریه که تو صحنه هستن بشه شکلن، قاب به قاب مهندسی میکنن، پلان به پلان، شات به شات، همه فیلم رو. تا اینجا ما تو پیش تولید هستیم، صدا رو داریم، انیماتیکو داریم، کاراکترها رو داریم، لی‌آوت رو داریم. و حالا اگر شما VFX داشته باشین، 3D داشته باشین، اینجا مدل سازی‌ها باید انجام شده باشه، ریگا باید گذاشته شده باشه و خیلی کارهای دیگه. بعد شما وارد مرحله تولید میشین که بزرگترین و سنگین‌ترین مرحله است، پرهزینه‌ترین مرحله است، ولی خب خیلی خلاصه است. یعنی اون لی‌آوت، اون بخش بک‌گراندش میره، بک‌گراندها پینت میشن، نقاشی میشن، کاراکترها متحرک سازی میشن، افکت‌ها جداگانه کار میشن. توی اون مرحله‌ای که ممکنه صدها نفر درگیر بشن، بعد از اون همه اینا توی مرحله به اسم کامپوزیت میاد رو هم قرار میگیره. اینا رو میذاره رو هم، بک‌گراند رو میذاره، کاراکتر رو میذاره، افکت‌ها رو میذاره، نور و رنگ رو تنظیم میکنه، همه چی رو، اون قاب نهایی ما رو به ما تحویل میده تو مرحله کامپوزیت که بخشش تو تولید، بخشش میره توی پس تولید. بعد از اون پس تولید که کامپوزیت انجام شد، مرحله تدوین دوباره شکل میگیره. بعد از انیماتیک دوباره تدوینگر اینوالو میشه، پلانا رو میچینه، حالا داره با حرکت میبینه، حالا داره مچکاتا رو درست میکنه، ارتباط بین پلانا رو داره به هم شکل میده و کار تدوین نهایی رو انجام میده و دوباره فیلم رو لاک میکنه. تو اون مرحله میره موازی صداگذاری و موسیقی. آهنگساز ممکنه تو پیش تولید یه سری اتود زده باشه، ممکنه من همیشه اینوالو میکنم توی پیش تولید آهنگسازامو، چون با قصه هم راه بشن، یه سری اتود میزنن، یه سری بحث میکنیم. کار تحقیقاتی خیلی موقع انجام میشه، موسیقی بخش خیلی مهمیه برای من. آهنگ نهایی، موسیقی نهایی رو میسازه، ضبط میشه، صدا هم به تحویل صداگذار میده و صداگذار صدا رو میسازه، میکس نهایی رو انجام میده، موازی تصویر میره لابراتوار، نور و رنگ و اینا تنظیم میشه در لابراتوار و یک لاین صداگذار به لابراتوار میده و لابراتوار رو هم قرار میده و خروجی‌های نهایی اونجا میاد بیرون. صدا پیشا تو اون مرحله انیماتیک، یعنی قبل انیماتیک داشتم می اومدن تو پیش تولید میان، نه دیگه میتونه تو مرحله انیماتیک باشه. خب خیلی کار پیچیده‌ایه. خب اکتی که داری میگیری به عنوان کارگردان، اونجا چی کار داری باشون میکنی؟ ببین دوبله یه تفاوتی با وایس اکتینگ داره. من همیشه گفتم دوبله یعنی شما تصویر رو دارین و یک صدای دیگری هم دارین که به صورت حرفه‌ای ضبط شده، اونو بازسازی میکنین. صدا پیشگی یعنی شما یا صدای مزخرف شاهد دارین یا هیچی ندارین، تصویر هم فاینال نیست و شما باید بازیگری کنید. به خاطر همین خیلی عجیب میشه دیگه، خیلی چالشش بیشتر میشه. یعنی من تو کار اولم که تو دیالوگ باید ببریش تو اون لحظه. اصلا من تو آخرین داستان که تیمم همه بازیگر بودن، توصیه کردم به همشون که نشینید، ایستاده گرفتم همه رو. اصلا این که درست ترین حالته. ببین چون لحاظ فرم بدنی شما وقتی ایستاده وای میسی دیافراگمت بازتر میشه، جنس صدات و نحوه ادای کلمات تاثیرگذاریش، پانچاش همه متفاوت میشه. دقیقاً. تو دوبله راهی که استیلشو فرق میکنه، میزای خاص دارن، معمولا حالت نیمه نشستن. و خب برای کار بعدی که جولیت شاه که از دوبلورها استفاده کردیم خیلی پیچیده تر بود از این زبان اصلی فیلم یه چیز دیگه بود، بعد دوبله نه دوبلور اومدن، بچه‌ای که کارشون دوبله بود، بازیگر نه. بازیگرای سینمایی رو نیاورد. آره جولیت شاه بازیگر نیستن عمدتاً، غیر از حامد وحدت بقیه همه دوبلورن.
و خب خیلی بیشتر زمان گذاشتن. یعنی اینا یک فیلمو یه روزه دوبله میکنن، مثلا این 2 هفته طول کشید، چون باید راجع به پلان توضیح میشنیدن، استوری بورد کافی نبود، اکتو باید میدیدن، اکتو باید در می آوردن و ما از این اکتا استفاده کردیم بعدن تو انیمیشن. تو استفاده نقطه گذاری که از این نه فیلم گرفتیم دادیم به انیماتورها دیدنشون. همین فکر کردم نه. یه واژه‌ای داره این چیز سفیدا رو میشه کپچر کرد. نه کار ما اصلا این مدلی نیست که کارمون توی کار قبلی اینجوری بود، هنوزم اینجوری با فریم بای انیمیشن 2 بعدی فریم بای فریم کار کنیم. فریم نقاشی میشه، طراحی میشن کاراکترها. تو این فرآیند مفصل تو کدوم بخشا خلاقیت رو خیلی کلیدی میدونی؟ اگه بخوای بیای ارزش گذاری کنی لحاظ صرفاً اهمیت خلاقیت ها. معتقدم که خلاقیت تو هر کار و هر حوزه‌ای میتونه وجود داشته. تعریف تو از خلاقیت چیه؟ تعریف من از خلاقیت سوال سختیه. نمیدونم چطور میشه خلاقیت تعریف کرد، ولی من احساس میکنم که تو خلاقیت تعریف استاندارد واحدی نداره. همون میگم، بخاطر همین سوال سختیه. اینکه تو کاری رو جوری انجام بدی که دیگران توقعش رو ندارن و برآیند مثبتی داشته باشه، به نظر من میتونه خلاقیت باشه. شما اگه حسابدار هم باشی میتونی حسابدار خلاقی باشی، فرق نمیکنه. از حسابداری کار شسته رفته تر نیست، ولی به نظر من حسابدار خلاق هم هست. تو همه این شریان ها که بعضیا معتقدن تو انیمیشن 140-150 تا شغل درگیر میشه، تیمای حقوقی هستن، مالی هستن، اداری هستن، خیلی حوزه‌های مختلف. به نظر من تو همه اینا خلاقیت میتونه وجود داشته باشه، ولی به صورت مشخص کار مؤلف از همه خلاقانه تره. کسی که داره ایده اولیه رو میده، کسی که سناریو رو مینویسه، بعد تو لایه‌های بعدی کارگردان، کسی که داره تصویری میکنه، بعد تو لایه‌های بعدی کسایی که در واقع ویژوال استایل و در واقع تصویر رو میسازن، نحوه استایل تصویر رو میسازن، طراحان شخصیت، طراحان لوکیشن، انیماتورها، از اون تو اون لایه صدا پیشه ها، آهنگساز، صداگذار، تدوینگر، اینا همه درگیر خلاقیت. یعنی انیمیشن یک کار خلاقه است، ولی نه کاملا خلاقه، نیمه خلاقه، نیمه مهندسی. تو وقتی هزاران ساعت روی پروژه تیمت دارن کار میکنن، نویسنده هستی، کارگردان هستی، تهیه کننده هم هستی، چیزی که داری تجربه میکنی از چه جنسه؟ احساسی که داری؟ چیزهای مختلفی، یعنی احساسات مختلفی رو تجربه میکنم، ولی بیشتر شبیه یک ریاضت لذت بخش. به خاطر طولانی بودن این فرآیند، طولانی بودن و سخت بودنش. یعنی شما برای اینکه یک فیلم 1 ساعت 1 ساعت و نیمه بسازی 6 سال 5 سال 4 سال با فراز و نشیب از مشکلاتی که مشکلات مالی، اون وسط هزار جور اتفاق براتون میفته، تو حوزه سرمایه انسانی، تو حوزه خانواده، حتی هزار جور مسئله حقوقی ممکنه برای شما به وجود بیاد، بالا پایین، برای اینکه یک فیلم 1 ساعت 1 ساعت و نیمه بسازی که خب یکی ببینه یا نبینه، اون فراینده شبیه یک سفر معنوی میمونه برای من و یک ریاضت بلند مدتی که من به شخصه به خودشناسی بیشتری میرسم. بعد از هر پروژه من آدم دیگریم، تجربیات دیگری دارم و این احساس برای من این شکلیه. یه بار داشتم به این فکر میکردم که یه فیلمنامه‌ای داره استاد لیزایی، دیباچه نوین شاهنامه، هیچ وقت ساخته نشده، راجع به فردوسیه و مشقت‌های فردوسی در این فیلمنامه منعکس شده. ما تاریخ میخونیم ولی این چون دراماتیزه شده است با اون زبان خاص و ویژه، به خودم گفتم که 30 سال این آدم چه مشقت‌هایی کشید برای اینکه این شاهنامه رو به وجود بیاره و ما امروز چیزی به اسم شاهنامه داشتیم. من کیم که بخوام حالا بگم 10 سال من وایسادم برای یه فیلم؟ آدمایی هستن تمام عمرشون، مثل مرحوم دکتر خطیبی که همین اواخر متاسفانه فوت کردن، تمام عمرشون صرف میکنن برای اینکه شاهنامه رو بشناسن، استاد خالقی مطلق. من کیم که حالا 10 سال اومدم یه فیلم ساختم؟ و این
باعث میشه که تو پی ببری که در مقابل این اراده و در مقابل این ارباب که تو باید خلقش بکنی چقدر ضعیفی. این ریاضت برای من یه ریاضت لذت بخشیه که معنای وجودی من شکل میده. معنای اشکان، هدف غایی اشکان چیه؟ من هدف قایم اینه که همین کاری که الان دارم میکنم بتونم ادامه بدم. نه دنبال چیز خاصی نیستم که هر کسی از تشویق، از موفقیت‌های مالی، از اعتبار بیشتر خوشش میاد. من اینا رو کتمان نمی‌کنم. ولی من انیمیشن ساختن و به خاطر انیمیشن ساختن دوست دارم. خدا رو شکر من تونستم فضایی فراهم بکنم که بتونم انیمیشن بسازم. بتونم 2 تا فیلم بسازم. سومی رو کم کم استارت بزنم. و چیزی بیشتر از این تو زندگیم نمیخوام. یعنی دنبال این نیستم که بگم مثلا آیا پروژه رویایی تو ذهنت داری که هنوز جرأتش رو در خودت نمیبینی یا؟ آره دارم جرأتش هم در خودم میبینم ولی شرایطش فراهم نیست. میگم من آرزو دارم بشینم تا آخر عمرم تا جایی که دستم کار میکنه، عقلم کار میکنه همین کارو انجام بدم، چون واقعا عاشق این کارم. و میگم هیچ کس از تایید و تشویق و موفقیت بعدش نمیاد. منم دوست دارم و اونا انگیزه میده، اونا سوخته. ولی این نیست که من بگم خب من اگه اسکار بگیرم دیگه مثلا اسکار بهترین انیمیشن رو بگیرم. نه، برای من خود اون فراینده بیشتر مهمه. اسکار چرا میتونه برام مهم باشه؟ برای اینکه ابزار و شرایط رو برای من راحت‌تر میکنه، برای اینکه بازم بتونم همین کارو بکنم. فرصت بیشتری برات ایجاد میکنه. فرصت بیشتری برام ایجاد میکنه. پول فرصت بیشتری برام ایجاد میکنه. فستیوال فرصت بیشتری برام ایجاد میکنه. میخوام دست منو بگیر با هم بیای توی موقعیتی که ممکنه سخت. تصور کن فوت شدی، جلسه یاد بودته. مثل اون برنامه‌ای که کفن می‌ذاشتن جلوی یارو. نه خدایی، نه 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 اون مدلی. خیلی شیطون. کفن نداره. جعبه رو باز کن، اصلا مودمو کشتی. شیطون. جلسه یاد بودته، میخوام ازت یاد کنم. چجوری دارن یادت میکنم؟ این آدم چیکار کرد؟ بزرگترین دستاوردش تو زندگیش چی بود؟ حالا به این فکر نکنم چون واقعا برام مهم نیست. میدونی واقعا برام مهم نیست، چون من همیشه سعی میکنم کاری که درسته رو انجام خودم واقعا عقلم میرسه که این درست ترین کارو انجام بدم. ممکنه از همه خوششون نیاد، چون به هر حال شما یه جایی در کسوت یک مدیر داری، یک جریانی رو هدایت میکنی به اسم یک استودیو یا یک سازمان و قرار نیست همه رو خوشحال نگه داری. به قول معروف تنها کسی که همه رو خوشحال نگه داره بستنی فروش. یعنی هیچ وقت اینجوری زندگی نکردم که من چجوری زندگی کنم که نگران این باشم که دیگران قضاوتم چجوری بکنن. من دوست دارم که موقعی که این اتفاق میفته کارهای بیشتری تولید کرده باشم که آدما اون کارا رو به یاد بیارن، اون فیلم‌ها رو به یاد بیارن، راجع به اونا حرف بزنن نه راجع به من. من 2 تا نکته توی تو دارم میبینم. تو لحاظ فضای کاری دوست داری قصه بگی، دوست داری قصه خودت رو در قالب انیمیشن تعریف کنی. از یک زمانی از کودکی و نوجوانی هم این با تو همراه شده. لحاظ محتوایی یه دغدغه‌ای داری، درگیر اساطیر ایرانی هستی، درگیر تاریخ ایرانی، هویت ایرانی که اونها رو هم دوست داری تعریف کنی. علت این که من این سوال و این 2 تا سوال آخر رو پرسیدم، میخواستم ببینم تو هدف اصلیت کدوم یکی از ایناست. کدوم یکی از چیاست؟ دوست داری به عنوان یک انیمیشن ساز ازت یاد بشه، دیده بشی، یا دوست داری به عنوان یک مهره‌ای که کمک کرده یک سری از قصه ها به شیوه مدرنتر و جدیدتری روایت شده موندگار بمونی؟ من دوست دارم به عنوان یک فیلمساز انیمیشن مؤلف جایگاهی داشته باشم. دقیقاً مثل کسایی که الگوی من بودن، مثل خود فردوسی. تو نمیتونی بگی فردوسی صرفاً یک شاعره. میتونی بگی امکان نداره. نمیتونی بگی مورخه. نمیتونی بگی اسطوره شناسه. ولی خیلی ها داریم که بتونی بگی ایشون صرفاً یک شاعره. نمیتونی بگی کیارستمی صرفاً یک فیلم سازه. استاد بیضایی صرفاً یک فیلم سازه یا نمایشنامه نویسه. نمیتونی بگی، امکان نداره. من که اصلا در اون سطح خودم هیچ وقت به هیچ عنوان نمیبینم.
امیدوارم برسید. هدفمه روزی که مثلا به اون سن و سال رسیدم، بعد از کلی کار، کسی یا کسانی یا کسایی که کارهای من رو دیدن اینجوری منو ببینن، نه به عنوان یک کسی که صرفاً کارگردان انیمیشنه. چون حرفای بیشتری هست. انیمیشن یک مدیومه، یک رسانه است، یک زبانه، ابزاره و حالا من میتونم از این ابزار استفاده کنم برای اینترتینمنت، میتونم برای خندوندن استفاده کنم، میتونم برای حرف زدن استفاده کنم، برای تعریف تاریخ استفاده کنم. این زبانیه که من بلدم و دوستش دارم. هیچ وقت تو زندگیم دست از مطالعه بر نمیدارم. یعنی همیشه فکر میکنم که من آدم بی‌سوادیم، باید کتاب بخونم، چیزای بیشتری باید بخونم، چیزای حوزه‌های مختلف، مثلا راجع به محیط زیست، راجع به تاریخ، راجع به اسطوره و دیگه جایی می‌دونن راجع به روانشناسی، راجع به مدیریت، راجع به حتی درخت‌ها، راجع به هر چی. باید دائما خوند و یاد گرفت، برای اینکه نمیخوام یه آدم فلت باشم که من فقط انیمیشن میفهمم. اینا کمک میکنه خلاق‌ترم بشی. 100%. تجرباتیه که تو رو پربارترم میکنه. چون ببین به نظر من خلاقیت به اون شیوه ناب خودش اصلا وجود نداره. ما دائما در حال دریافت و ارائه ایم. فقط اون خلاقیت، اون فیلتر است که در وجود ماست. یعنی من یک چیزی رو، یک تجربه‌ای رو دریافت میکنم از خوندن یک کتاب، از دیدن یک فیلم، از بازی کردن یک گیم، از بخشی از زندگی خودم، آنی در زندگی خودم، و اون از فیلتر خودم رد میکنم و یه چیز دیگه ای رو ارائه میدم. حالا اون ممکنه هیچ ربطی هم نداشته باشه ها. به قول همین به سالوادور دالی میگه کسی که تقلید نمیکنه هیچی تولید نمیکنه. ما دائما در حال تقلیدیم. تقلید یا بازتولید. من اینطوری خیلی بیشتر دوست دارم بهش نگاه کنی. برای همین مثلا جریانه این که کپی کاری داره میکنه، کپی انقدر آزاردهنده است برام که همه یاد گرفتن، فکر کنم مثلا مچ گرفتنه. نه حسین، من کارهای خودم میخوام یه کاری انجام بدم. بابا الهام داریم میگیریم، نگاه میکنم، من دارم میبینم دیگه. من تو آخرین داستان عیناً کارهای انیمه شاخص مثل همون بانانوکه، ادای دینه، اتک آن تایتان، اصلا نشستیم فریم نگاه کردیم، سعی کردیم اصلا واقعا بدون اغراق کپی کردیم. حتی خیلی جاها اون کپی کردن هم یه هنری میخواد، میدونی واقعا. آره قبول دارم. شما چیزی رو باید بتونی که اول یه کپی خوب ازش تهیه بکنی که بعد بتونی بری یه اورجینالش رو درست کنی. به نظر من نباید ترسید از این که من رفتم فلان کارو دیدم و ازش گرته برداری کردم، به قول شما باز تولیدش کردم یا تقلید کردم. هیچ اشکالی نداره اگر کار تمیزی باشه، هیچ قابل دفاعی باشه. 100%. من آخرین داستان رو رفتم یک سال در انسی و اون موقع هنوز داشتیم کار میکردیم و این شانس رو داشتم که با آقای هوسودا، یکی از کارگردانای مطرح سینمای ژاپن، سینما انیمیشن ژاپن، اون سال در انسی فیلم داشتن. من رفتم در اون مارکت، ایشون اومده بودن بازدید کنن از غرفه انیمیشن ژاپن. شلوغ هم شده بود و من به هر ترتیبی بود سعی کردم که خودمو برسونم و اجازه گرفتم که نشون بدم بخشی از آخرین داستانو بهش. این شانس در واقع نصیبم شد. ژاپنی هم که انگلیسی اصلا حرف نمیزنن، دیدی؟ اون کسی که اونجا بود گفتش که میخواد نشون بده. دید، بعد سرش تکون داد و گفتش که جالب بود، ولی اگر فکر کردی میتونی انیمه درست بکنی باید بگم که این انیمه نیست. تموم شد. من گفتم نه، من فقط الهام گرفتم از انیمه. گفت این انیمه نیست. تموم شد. به همین راحتی. چیزی که من فریم رفته بودم 1000 تا انیمه دیده بودم و سعی کردم ازشون گرده برداری بکنم. اینجوریه. یعنی 30 سال قبلش هم دیدن و تجربه کردن و بارها نشستن دیدنم وجود داشته. دقیقاً. من با یه جلسه پیش آقای جلال تهرانی بودم که یه سوالی از ایشون داشتم. به حال ایشون مؤلفه و خیلی کارهای برجسته تو حوزه تئاتر انجام دادن. گفتم آقا به من بگید من چجوری میتونم انیمیشن ایرانی درست کنم. خیلی جالب بود. خیلی هم بحث تو مارکت انیمیشن که آقا انیمیشن ایرانی، اصلا ما که مکتبی فعلا نداریم در انیمیشن در ایران. ایشون یه حرف قشنگی به من زد. گفت هر چیزی که شما تولید میکنید انیمیشن ایرانیه، چون شما دارین تولیدش میکنید، چون از فیلتر شما داره رد میشه. مگه میتونید تو انیمیشن ژاپنی، انیمیشن آمریکایی تولید کنید؟ انگار یه زنجیر رو از من باز کرد این حرف ایشون. یادگاری که شاید اصلا هیچ وقت من یادش هم نیاد، ولی یه یادگاری بود که
از ایشون دارم و همیشه تو ذهنم میمونه. میدونی کوزیگورنت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین حالت ممکنه اینا خودت چون رو تو تجربه میبینم میکنی؟ از همه میپرسی از قبل آماده کردم. ای شیط. من واقعیت آره، چون میدونم من رو پاهامه موقعی که راه میرم، یعنی من موقعی که راه میرم از همیشه خلاق‌ترم. چجوری راه میری؟ پیاده روی میکنم و من خیلی پیاده روی میکنم. طولانی مدت مسافت از خونه تا محل کار، از محل کار تو خونه. جایی میخوام برم اگه وقت داشته باشم سعی میکنم پیاده برم، یا تو دفترم دائما دارم راه. سرعتش بالاست. آره. و کوزیگورنرم یه دونه است. آره تو همینجوری هستی و واقعا تو اون دورا، تو اون لحظه خلاق‌ترین لحظمه و خیلی ایده به ذهنم میرسه. ذهنم خیلی خوب کار میکنه، خیلی اصلا واقعا ذهنمو طبقه بندی میتونم بکنم و فکر میکنم که کلافه میشم اگر مثلا جایی همش ماشین باشه و اینا. و اتفاقا روابط هم با آدما بهتر شکل میدم وقتی با هم قدم میزنیم. همینو می‌خواستم اتفاقا بهش اشاره کنم که جلسات پیاده روی بذار. آره. من اینو از استیو جابز الهام گرفتم، داشتم کتابشو میخوندم، بایوگرافیشو، و دیدم این آدم یه کار عجیب غریبی که میکرده، اصلا جلسه ست میکرده با هم میریم پیاده روی، مثلا نیم ساعت از اینجا تا اینجا میریم. خودم گفتم مریض بوده، سوء استفاده میکرده از قدرتش و جایگاهش. بعد که شروع کردم تست کردن، تازه فهمیدم ماجرا چیه. البته خب همه دوست ندارن اینا. اون بود مملکت ما موقع خسته میشه. موقع تصمیم گیره تیمی، حالا 2 نفر 3 نفره، جدی اینو تست کن، خودت میبینی خروجیه چقدر متفاوت میشه. آره. و حتی تنش هم بینتون کمتر میشه. آره چون یه بخشی از انرژی داره. دقیقاً. و واقعا اینه که حالا ما معمولا میخوایم یه جلسه مهم بذاریم یا رابطش نیست، ناهارش میکنیم دیگه، میگیم جلسه ناهار بخوریم. ولی واقعا من یه جور دیگه ای میخوای آدم راضی نگه داری. کرونا خیلی ضربه بدی بود از این جهت که حالا روی حساب یه ترس ناشناخته ما کمتر میومدیم بیرون، کمتر سعی میکردیم تو محیط باشیم، تو فضا باشیم، ولی خیلی لطمه زد به این قضیه. بریم سم جنبندی؟ بریم. تو این گفتگویی که داشتیم برای من مسئله این بود که ببینم دقیقاً داری چی کار میکنی، چی شد که رفتی سمت نوشتن و کارگردانی کردن و تهیه کنندگی انیمیشن. دوست داشتم ببینم قصه پشت این که موضوع کارهات مرتبط به تاریخ ایران، اساطیر ایرانی، علتش چیه؟ کجا آشنا شدی با انیمیشن که الان فعالیت حرفه‌ایت هست؟ چه چیزی باعث شد که لحاظ ماهوی مسئله تاریخ ایران و هویت ایرانی برات اهمیت پیدا کنه که شده موضوعی که قصه هایی که داری روشون مانور میدی و در موردشون انیمیشن میسازی. تو این مسیر منو به کودکیت بردی، نوجوانیت بردی، یک سری از لحظات کلیدی تو زندگیت داشتی، اون ممنتوما رو باز کردی، جاهایی که یک آنی برای تو داشته، تو رو منقلب کرده و سالها باهات همراه مونده، هم توی بخش انیمیشن و هم جایی که جرقه اولیه ایده آخرین داستان رو برای تو ساخته. با هم پیش اومدیم، رسیدیم به نقطه‌ای که در مورد پروژه اصلی دومت، جولیت و شاه، صحبت کردی، در مورد رفتاری که از سمت مخاطب دیدی، اتفاقاتی که افتاد، سختیایی که توی تولید پروژهات باش مواجه بودی، با هم دیگه صحبت به میون اومد و گپ زدی. متمرکز شدیم بر روی هورخش، تفاوت پروژه های سفارشی و پروژه های داخلی استودیوتون، تفاوتشون رو بهمون نشون دادی. در مورد قصه پشت خود استودیو برامون گپ زدی. دستمون رو گرفتی بردی توی صنعت خود انیمیشن، خورد کردی، فرایند کاریتون رو برامون توضیح دادی، چیزی که تجربه کردی رو بهمون نشون دادی. در مورد خود خلاقیت با هم دیگه صحبت کردی. 1001 نکته رو دسته و گریخته 10 نفر رو نام بردی و صحبت کردیم در موردشون.
چیزی هست که جا مونده باشه دلت بخواد آخر صحبتمون در موردش گپ بزنی باهامون؟ ببین اولا اینکه من خیلی خوشحال بودم که اومدم نشستم اینجا روی این صندلی، چون دیدم که چه افراد تاثیرگذاری اینجا نشستن و آدمایی که واقعا به هر حال جای اونها نشستن برای من یه افتخار خارج از تعارف عرض میکنم، چون شنیدمشون و میدونم که بیشتر متمرکز همیشه بودی رو خلاقیت و اینکه در جامعه‌ای که ما داریم زندگی میکنیم که بیش از هر چیزی نیاز به امید داریم و معنا. من تمرکز داشتم میکردم، سعی میکردم تمرکز کنم اینکه ما باید یک معنایی داشته باشیم در زندگی. پول نمیتونه معنا باشه، مهاجرت نمیتونه معنا باشه، معنای چیزی فراتر از این حرف هست. این هدفی که به ما شکل مثلا هویت ما رو میسازه اونه و سعی میکردم رو این بیشتر تمرکز بکنم. چیزی که من شانس آوردم یا نمیدونم تقدیر بوده چی بوده، من به دستش آوردم و از این بابت همیشه منو سر پا نگه داشته. وگرنه این زندگی به تنهایی انقدر ملال آوره که آدم نمیتونه به راحتی از لایه‌های مختلفش عبور بکنه و پیش بره و پیر بشه، خصوصا تو این شرایطی که ما داریم در بعد جهانی عرض میکنم، اتفاقاتی که میفته و اون معناست که میتونه ما رو نجات بده، سر پا نگه داره. و من فکر میکنم بر بچه‌هایی که حالا هر کسی که اینو گوش میده، شاید یعنی من که توصیه‌ای نمیتونم به کسی بکنم، تجربه‌مو میگم، به دنبال این باشیم و ناامید نشیم. من واقعا تو زندگیم ناامیدی رو بارها و بارها تجربه کردم به شکل‌های مختلف و هنوزم خیلی موقع‌ها داون میشم، تجربه میکنم. ولی واقعا وقتی آدم استمرار داره و اون معنایی میتونه سوخت استمرار باشه، توی کاری استمرار داشته باشی و ولش نکنی، دائم ادامش بدی، میبینی که معجزه اتفاق میفته. انیمیشن شاید برای خیلیا یه فیلم انیمیشن، شاید بعضی میگن برای بچه‌هاست، شاید جدیش نمیگیرن. اون مسئولین ما همچین دیدگاهی دارن. حتی خیلی موقع‌ها، خیلی مثلا من یه جایی سوار میشم تاکسی و اینا میپرسن کارت چیه، میگم انیمیشن، طرف با لبخندی مثلا میگه که خب، ولی واقعا یک سفر عاشقانه و معنوی برای خلق. معجزه اون چیزیه که بعدش اتفاق میفته. وقتی یک فیلم ساخته میشه و تموم میشه، تمام مراحل انجام میشه، من شاهد اون معجزه‌ام. یه چیزی مثل آخرین داستان یک معجزه است، یه چیزی مثل جولیت و شاه یک معجزه است. هیچ چیزی برای من، این که میگم مسائل مادی، مسائل یا مثلا لذت‌هایی که مثلا همه ما صحبتش بود، شاید یه سفر خیلی لوکس یا مثلا یک ماشین خیلی خوب، به نظر من هیچی نمیتونه جای اینو بگیره. اگر ما بریم به سمت هدفمون و معنا رو پیدا بکنیم و سمج باشیم. همین امروز صبح که از دوستان من می‌خواست کاری بکنه، برنامه تلویزیونی می‌خواست بسازه و می‌خواست امروز ضبط کنه و متاسفانه استودیو که می‌خواست ضبط کنه نشده بود و کار پیش نرفته بود. بهش گفتم ببین وقتی می‌خوای یه کاری بکنی، عالم و آدم دست به دست هم میده که تو اون کارو نکنی و این خاصیت ماهیت و خاصیت زندگیه. نمیدونم چرا ولی این هست و اتفاقا موقعی حال میکنی که تو همه اینا رو دور زده باشی و در نهایت بتونی این کار انجام بدی. من این کارو کردم و تونستم این کارو بکنم. من اینو بارها و بارها تجربه کردم و یک مدل لذتیه که آدم نمیتونه تعریفش بکنه. نمیتونم بگم چه جوریه. تمام کسایی که سرکوفت زدن بهم گفتن نمیتونی، نمیشه، احمقانه است، شدنی نیست، تو ایران نمیشه. تو ایران نمیشه، ما ایرانیان نمیشه، یعنی ما همیشه باید بزنیم تو سر خودمون که ما چون تو ایرانیم نمیشه. آقا کی گفته نمیتونیم؟ کی گفته نمیشه؟ کی گفته؟ مگه اونی هم که نشسته داره اون ور دنیا این کار میکنه، همون کامپیوتر رو داره، همون قلمرویی رو داره، همون همه این تشکیلات بهترینش تو ایران هست. الان همکاران من شیرین سوهانی و آقای حسین ملایمی که تو شرکت ما نیستن، یعنی همکاران من در حوزه انیمیشن، دو تا یه زن و شوهر انیمیشن سازن. انیمیشن کوتاهشون الان کاندید اسکارن. بله. استودیو خیلی کوچیک گوشه همین تهران دارن. بله. بدون هیچ حمایتی، بدون هیچ، فقط عاشقانه نشستن انیمیشن کوتاه شاهکار ساختن و امروز کاندید اسکارن. دیگه چی از این بزرگتر؟
و عظمت اراده شما ببینید چقدر نه ارگانی پشتش هیچی. بوده نه این اسم این عظمت اراده است. آفرین. ما هر چی نداشته باشیم یه منبع خیلی بزرگ داریم و اسمش وقته. این وقتمون رو باید رو خودمون سرمایه گذاری کنیم، رو هدفمون و رو معنای زندگیمون سرمایه گذاری کنیم. من نه بچه پولدار بودم نه به جای وصل بودم، رفتم نه دیگه تعریفم کردی آره برام دیگه. با چه دردسر و رفتم به جای مشقتایی وصل، دیگه. رفتم خیلی موقع هم به جای وصل شدم من اینکه بتونم کارم انجام بدم، ولی سمج بودم، ول نمی‌کردم، هیچ وقت ول نمی‌کردم و دیدم که خیلی اتفاقا میتونه بیفته. وقتی نگاه میکنیم به گذشتگان میبینی تو طول تاریخ 2 موضوع اومده تمدن‌ها رو دگرگون کرده. یکی تکنولوژی بوده که اومده بازی و هی پارادایم شیفت درش اتفاق زده و تحولات عمیق جهانی رقم زده، و یکی خلاقیت بوده. بله. برای اینکه آدم‌ها بدونن خلاقیت یعنی چی، چرا مغول‌ها اومدن یک تایمی، یک زمانی زیر و رو کردن عالم رو؟ چون روش سواری گرفتنشون از 4 پاشون خلاقانه و متفاوت بوده. یعنی دارم اینطوری با مثال میگم که آدم‌ها متوجه بشن آقا وقتی داریم میگیم خلق کردن، خلاقانه زیستن، زندگی خالقانه داشتن، معنیش این نیست که حتما ما یک خروجی مثلا آرتیستیک خاص داشته باشیم، یک کتابی رو منتشر کرده یک نقاشی باشیم. آره نه دارم میگم بیسیک ترین چیز. آقا روش سواری گرفتنشون از اسب متفاوت بود، روی اسب میتونستن زندگی کنن، برای همین اومدن در سریع ترین زمان ممکن شرق و به غرب دوختن و همه چی رو متحول کردن. بله. به خاطر اینکه این شهر خبر میرسید که فلان شهر رسیده، میگفت خب 1 ماه زمان میبره، میدید 1 هفته بعد اونجان. سکسشون رو روی اسب انجام میدادن، غذاشون رو روی اسب درست میکردن، غذاشون رو روی اسب میخوردن، خوابشون روی اسب بوده. عجب. بیسیک ترین چیز ممکنه دارم میگم دیگه. ما ضعف داریم متاسفانه تو این بخش. بله. اول از همه ایده‌ای نداریم برای اینکه چطوری خلق بهتری داشته باشیم. من دارم تلاش میکنم آدم‌هایی که خروجی‌های قابل دفاعی دارن از صنایع مختلف بیارم که ببینن آقا این خلاقیتی که داریم میگیم همه جا هست. از مدل رست کردن برشته‌کاری این قهوه‌ای که باش قهوه دم میکنیم میخوریم گرفته تا اون کسی که توی پیچیده ترین جای عالم توی اتاق جراحی میخواد بیاد کسی رو درمان کنه، داره از این قضیه استفاده میکنه. دقیقاً. حالا من میخوام معنایی که تو گفتی و بدوزم به این تکنیک یا ایده یا مدل کار کردن و خلق کردن. معناها رو پیدا کنن، از این ابزاره استفاده کنن، تأثیر خودشونو بذارن. 100% اینطوریه. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ سوال سخت. اینو نمیدونی گوش نکرد اصلا نمیپرسی؟ از این موقع میپرسم. این گفتگو رو به همسرم میخوام تقدیم کنم. خیلی هم باحال. عالی. دست درد نکنه. مرسی کوزیکورنر اومدی. واقعا گفتگوی دلچسبی بود. ممنونم ازت. ممنون از دعوتت. خیلی خوش گذشت. منم همینطور. همونطور که دارید می‌بینید این کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. کمک کنید جامعه مخاطب کوزیکورنر گسترش پیدا کنه، بزرگتر بشه، تعداد مخاطب ما افزایش پیدا کنه. این کمک شما به ما قدرت رسانه‌ای میده. هر چقدر قدرت رسانه‌ایمون بیشتر باشه، فرصت این که بتونیم از چهره‌های بین‌المللی دعوت کنیم تا به کوزیکورنر بیان و در مورد خلاقیت صحبت کنیم بیشتر میشه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت. Cozy Corner.